ما با این که میدونیم هیچ کس حق نداره به یکی دیگه آسیب بزنه، بازم شبا پامون رو نمیذاریم تو محله هایی که میدونیم پر از خلافکاره و امن نیستن، چون میدونیم اگر بهمون حمله کنن شاید نتونیم از خودمون دفاع کنیم. اما چرا تو رابطه های عاشقانه انقدر بیخیال و مطمئن پا میذاریم؟ چرا فکر میکنیم اونجا آسیبی نمیبینیم؟ پرونده امروز داستان همون اعتماد بیجا توی عشقه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید، میتونید همین الان از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. بریم به سال 2007 و با یک مردی به اسم الکسی تاتارگین آشنا شیم. الکسی یک آقای 32 ساله‌ای بود، اهل ایژفت، یکی از شهرهای روسیه. شغلش هم کار آزاد بود. زندگی کم حاشیه‌ای نداشت. یه بار ازدواج کرده بود، 2 بچه با همسرش داشتن، ولی اون ازدواج با طلاق تموم شد و الکسی اون زمان کلی بدهی بابت نفقه بچه‌هاش داشت. یعنی اون زمان میشد تقریباً $20,000. بعد از طلاق به سرعت با یک خانم دیگه ای آشنا شد. بعد از آشنایی، با اینکه هیچ ازدواج رسمی نکرده بودن و حتی رابطه‌شون رو جای ثبت رسمی نکرده بودن، اما مجدد با هم دیگه صاحب یک بچه میشن. مجدد منظورم از سمت الکسیه، یعنی هنوز برای بچه قبلیش از یک زن دیگه زیر بدهیه و الان باز با یکی دیگه آشنا شده و با هم بچه دار شدن، که البته بعدها به خاطر همین موضوع که نمیتونست مخارج اون بچه رو تامین کنه حضانت رو ازش میگیرن. رابطش با اون زن دوم هم خیلی دوام نیاورد و بعد از مدتی از هم جدا شدن. اما جالبه حالا توی این پرونده هر دوتا زنها بعدها چیز خیلی بدی راجع به این آدم نمیگن، فقط در همین حد میگن که رابطمون آینده‌ای نداشت و از یک جایی به بعد احساس کردیم که نمیتونیم با هم مسیر باشیم و هیچ چیز بدی راجبش نمیگن. حالا متوجه میشید جلوتر چرا دارم این حرفو میزنم و چرا دارم میگم جالبه. الکسی از نظر دوستها، آشنایان، اطرافیان هم مرد خطرناکی یا مثلا فریبکار حرفه‌ای به نظر نمی رسید. فقط به نظرشون یک مرد بی‌مسئولیتی بود. میگفتن یک پدری که 2 بچه داره و خب به هیچ کدومشون نمیتونه اونقدری اهمیت بده یا دنبال یک کار درست حسابی نمیره که بتونه هزینه هاشون رو تامین کنه، خب آدم بی‌مسئولیتیه. پدر و مادر الکسی هر دو معلم بودن و معلم بودن به طور کلی خیلی چیز عالیه، ولی گاهی توی خانواده هایی که هم پدر هم مادر معلمن یک فضای سنگینی به وجود میاد. میدونید اگر اون مادر و پدر معلم نتونن فضای خانواده رو جدا کنن از فضای کاری، فضا مسمومه به وجود میاد. همه چیزو میخوان برای بچه‌شون تعیین کنن، میخوان همه تصمیم‌ها رو بگیرن، بگن که با کی دوست شه، با کی نشه، کجا درس بخونه، چطوری زندگی کنه، چطوری لباس بپوشه. و همین باعث میشه این بچه‌ها وقتی بزرگ میشن یا بیش از حد وابسته بشن یا یهو از همه چی بزنن بیرون و راه خلاف رو پیش بگیرن. پدر و مادر الکسی هم جزو معلم‌های سختگیر بودن. جزو پرنتی حساب میشدن که یک سره به الکسی میگفتن باید چیکار کنی، باید چیکار نکنی و انگار که محیط خونه همون مثلا کلاس درسی بود که یک انضباط خیلی خاصی باید برقرار بشه. جوری که الکسی توی دهه 90 یک سابقه کیفری براش به وجود میاد به خاطر اخاذی. البته اون زمان توی یه سری از مناطق تو روسیه اخاذی بین جوانها زیاد اتفاق میافتاد و متاسفانه چیز تقریبا عادی بود، یعنی اونجوری نبود که بگیم حالا شده بود گاو پیشونی سفید. ولی با این حال دوستاش همه به سرش قسم میخوردن، میگفتن نه الکسی بیگناهه، براش پاپوش درست کردن. یه مقدار بزنیم جلو و برسیم به دوران جوونی الکسی که الان توی دوره‌ایه که داره تلاش میکنه یه بیزنسی را بندازه، حالا هر بیزنسی، و موفق نمیشه. مدام دنبال راه انداختن یه کسب و کار بود، حالا هر چی. قرض میگرفت از اطرافیانش، از دوست، از آشنا، از حتی همسرهای سابقش، حالا پارتنرهای سابقش بگیم بهتره. همیشه یک قسمتی از این بدهی رو بهشون برمیگردوند و بعد بقیه‌اش یه حالتی میشد که انگار دود شده رفته تو هوا. یعنی هر کی به الکسی پول قرض میداد میدونست که 1/5 1/6 پول رو از الکسی میتونه دریافت کنه و بعد دیگه بقیه‌شو پشت گوشش رو دید، پولش هم دید. خواهر الکسی اسمش ایرینا بود
و این ایرینا خانم تا انتهای پرونده حرفهای عجیبی راجع به شخصیت برادرش میزنه. از چه نظر میگم عجیب؟ چیزهایی که ایرینا تعریف میکنه فقط و فقط دو حالت داره، یا اینکه واقعا الکسی یک زندگی دوگانه‌ای جلوی خواهر و بقیه خانواده‌اش داشته، یعنی اون چیزی که واقعا بوده رو به خواهرش به خانواده‌اش نشون نمیداده، و یا اینکه خواهرش از این شخصیت‌هایی بوده که داداش گلم هر کاری بکنه کار درستی کرده و من تحت هر شرایطی طرفشو دارم و ازش خوب میگم. به هر حال خواهرش یه جا میگه الکسی اون زمان چند جا کار میکرد، گاهی به عنوان ادمین سیستم، گاهی هم مسافرکشی میکرد، 3 تا پسر داشت که باید بزرگشون میکرد، تا وقتی که یه زنی وارد زندگی شد همه چیز خوب بود. الکسی اصلاً عجله‌ای نداشت که به خانواده‌اش بگه با یک کس جدیدی، با یک خانم سومی آشنا شده، و یک بار مادرش به طور اتفاقی فهمید که الکسی با این نفر آشنا شده. چجوری؟ میدید که الکسی هر روز داره یه دختر کوچیکی رو میبره مهد کودک، عصرها هم میره دنبالش و به خودش میبره سر کار، و اون موقع وقتی به الکسی میگه که این دختر کیه و داستان چیه، بهش میگه آره من تازه با یه خانومی آشنا شدم و از قبل یک دختر داشته، دختر اون خانومه. اسم این خانوم کاتیا گرووا بود که تلفظ کاتیا تا انتها سخته و من همون کاتیا صداش میکنم. کاتیا توی سوشال میدیا فعال بود و زن بسیار خونگرم و مهربونی بود، از اینایی که همه میتونن سری باهاش گرم بگیرن و وقتی میبینی صورتشون رو احساس میکنی او من چند ساله این زن رو میشناسم، در حالی که بار اول داری میبینیش. دلیل اصلی فعالیتش توی سوشال میدیا تبلیغات شغلش بود که شغلش هم توی زمینه زیبایی بود. کاتیا وقتی فقط 22 ساله بود از یک شهر خیلی کوچکتر اومد به ایژفسک. یه زن پر انرژی و با اراده بود که توی مدت کوتاهی خودش رو تونست بکشه بالا. توی یه آپارتمان اجاره‌ای استودیوی زیبایی برای خودش راه انداخته بود و خیلی هم زود اسم در میکنه. خانوم‌ها بعد از چند هفته قبل ازش نوبت میگرفتن و اکثر مشتریاش هم خانم‌های پولدار و معروف شهر ایژفسک بودن. میدونید رسما صف میکشیدن برای اینکه بتونن یک خدمات زیبایی پیشش انجام بدن و واقعا تونسته بود خودش رو خوب بسازه. کاتیا حتی از نظر ظاهری هم خیلی جذاب بود و هیچ وقت توی زندگیش کمبود توجهی حس نکرده بود، حالا چه از سمت جنس مخالف و چه از سمت همجنس خودش. به قول دوستاش همیشه تأثیر زیادی روی مردم میذاشت. قطعاً کاتیا مثل الکسی با وجود سن کمش گذشته مخصوص به خودشو داشت، ولی نه به بدی گذشته الکسی. یک بار ازدواج کرده بود وقتی سنش کمتر بود و توی جنوبری سال 2006 یک دختری به دنیا آورده بود، اما رابطهش با پدر اون بچه دووم نمیاره و از هم جدا میشن. با اینکه جداییش از اون آقا جزو جدایی‌های خیلی خیلی افتضاح نبود، اما خب خیلی هم راحت و خوب نبود و باز ما داریم از روسیه صحبت میکنیم. خیلی وقتها قوانین میتونه بر علیه زنان باشه، بر خلاف چیزی که ممکنه توی میدیا ببینیم. برای همین کاتیا به مادرش گفته بود من دیگه هیچ وقت نمیخوام ازدواج کنم. من بدون همسر هم خوشبختم و هیچ نیازی به مرد توی زندگیم ندارم. همین یه ازدواج واسه 7 پشتم بسه. و این کدوم خط زمانیه؟ همون خط زمانی که الکسی وارد رابطه میشه باهاش. اینو بهتون بگم وقتی الکسی وارد زندگی کاتیا شد، کاتیا هنوز اونقدر فیمس نشده بود به خاطر خدمات زیبایی که توی شهر ارائه میداد. سال 2007 بود، تازه داشت بیزینسش رو راه اندازی میکرد. باز دوباره راجع به این خط زمانی یک مصاحبه میدیدم که خواهر الکسی همون ایرینا یه حرفی میزنه، میگه که اوایل بیشتر الکسی کار میکرد توی رابطه اینا. کاتیا تازه داشت کارشو بالا میکشید، تازه داشت یک کاری را مینداخت که حالا آیا این کار بگیره یا نگیره. بعدش که کارش خوب گرفت هر دوشون دیگه نایت شیفت بودن و ما هیچ وقت نمیتونستیم بفهمیم که کی چقدر در میاره، به خاطر اینکه ما از این آدم‌ها و خانواده‌هایی نبودیم که توی اینکام این زوج سرک بکشیم. اما مادر کاتیا یه چیز متفاوتی تعریف میکنه، جالبه. میگه که الکسی از همون اول به همشون دروغ گفته بود. یه داستان قشنگ سرهم کرده بود، این مدلی اومده بود جلو که گویا توی مناطق جنگی خدمت کرده، حتی تیر خورده، به سرش هم تیر خورده، ولی حقیقت این بود که اصلاً الکسی سربازی هم نرفته بود و بعدها خانواده کاتیا اینو میفهمن.
ماجرای زندگی مشترکشون هم واقعا فیلم طور شروع شد. خب ما کاتیا رو داریم که بعد از جدایی به مادرش گفته بود من دیگه اصلا دلم نمیخواد هیچ مردی وارد زندگیم شه و با کسی سر دیت نمیرفت، به خاطر اینکه همون حرفی که زده بود نیازی نداشت به اینکه یک مردی توی زندگیش باشه. و با الکسی هم اینطوری نبود که حالا سر دیت رفته باشه و از این طریق آشناشن. من توی یک منبعی خوندم، در پرانتز بگم نمیدونم این منبع چقدر موثقه ولی خیلی هم دور از عقل نیست، که خواهر الکسی قبلا مشتری کاتیا بوده. درسته کاتیا هنوز سالن برای خودش درست نکرده بود، اما خب بدون سالن هم یه سری خدمات انجام میداد و از این طریق الکسی با کاتیا آشنا شده بود. یعنی شماره تماسش رو داشت و میدونست که یک زنی هست که خدمات زیبایی انجام میده، خودش بسیار زیباه، بسیار مستقله و همینجوری گوشه کنار کانتکت نامبرش شماره کاتیا هم داشت. حالا اینو داشته باشید. بریم به روزی که هنوز این دو نفر با هم آشنا نشدن و قرار بود که الکسی بره به مسکو. همون روزی که قرار بود بره مسکو، یهو توی ایستگاه قطار به کاتیا زنگ میزنه، میگه که من حالم بده، بیهوش شدم، بیا دنبالم، به خاطر اینکه یک نفر همه چیز منو دزدیده. کاتیام شخصیتش از این شخصیتایی بود که همیشه آماده کمک بود به اطرافیانش و چنین باوری داشت که وقتی یک نفر داره از آدم کمک میخواد یعنی چاره دیگه ای نداره، پس ما باید کمکش کنیم. سری میپره تو ماشین تا نجاتش بده. میرسه الکسی رو میبینه یه گوشه نشسته، بهش میگه همه مدارکم، پولم، حتی دفترچه سلامتم رو ازم دزدیدن و خب کاتیا مجبور میشه که الکسی رو ببره خونش و خونه رفتن همانا و چند هفته پیش کاتیا موندن همان و اینجوری میشه که رابطه این دو نفر شروع میشه. حالا میخوام این نکته خیلی مهمی رو بهتون بگم. زمانی که داشتم اسکریپت اوکی میکردم یک مطلبی از یک نویسنده‌ای داشتم میخوندم که راجع به این داستان یه چیزی نوشته بود و به نظرم حرفش خیلی حرف خوبی بود و لازم دونستم که این رو هم من در پرونده بیان کنم. نویسنده میگه ما داریم زنی رو میبینیم که تلاش داره ناجی یک مرد غریبه بشه، یک مردی که اصلا نمیشناسه. چرا؟ چون مردم از یک زن توقع دارن در جامعه که فداکاری کنه. چون مردم با دیدن این نوع فداکاری از طرف زنان کیف میکنن، تشویقش میکنن و میگن وای چه زن خوبی. و ما اینو از بچگی یاد گرفتیم. از بچگی به همون میگن دختر خوبی باش، کمک کن، به غریبه ها لبخند بزن، بوس بده به عمو، بغل بده به خاله. و فکر نکنید اینا چیزای ساده ایه. نه، اینا باعث میشه در آینده اون شخصیت، اون دختر، اون زن تبدیل بشه به یک کسی که حاضر باشه هر کاری بکنه تا نظر مثبت جامعه رو جلب کنه، حتی اگر اون کار خیلی درستی نباشه برای خودش. البته روانشناسی الان داره میگه که بچه‌هاتون رو زور نکنید حتی به خودتون بوس بدن، ازشون اجازه بگیرید، بگید میتونم بغلت کنم، میتونم بوست کنم و اگر اون بچه به هر دلیلی گفت نمیخوام، تموم، بکش عقب. کاتیا هم داره تو همچین جامعه‌ای زندگی میکنه، ولی واقعیت اسم این کار مهربونی نیست. این یک جور بلند پروازی، وظیفه و توقع نادرسته که جامعه از زنها داره. زنی که باید همه چیز رو درست کنه، چون یک زن مهربونه باید لطفهای بیش از حد انجام بده تا اون بخش زنانه و مهربون خودش رو حفظ کنه. مهربون بودن بخشی از وجود زن هاست. اینا همه اراجیفه. واقعیت اینه کمک به یک مرد بالغ 32 ساله که توی ایستگاه قطار حالا به هر دلیلی حالش بد شده، کیفشو زدن یا هر بلایی سرش اومده، کار اورژانس با پلیسه، نه یک زن جوون که اصلا این آقا رو نمیشناسه و داره زندگی خودش رو تازه توی اون شهر جمع و جور میکنه. بعد اینجا نویسنده یک سوالی پرسیده بود که سوالش هم خیلی جالب بود. این سوال رو از آقایون پرسیده بود، به خصوص آقایون بالای 30 سال که خب به هر حال درک بیشتری، درک متفاوت‌تری ممکنه از زندگی داشته باشن نسبت به آقایون زیر 30 سال. ازشون میپرسه فرض کنید شما توی همچین موقعیتی بودید، یعنی یک اتفاقی براتون افتاده توی حالا ایستگاه قطار یا هر جا و آیا شما زنگ میزنید به یک زن، اونم یک زنی که غریبه است، مثلا چه میدونم دستیار دندون پزشکتون که فقط یه بار دیدینش، زنگ میزنید و ازش انتظار دارید پاشه بیاد کمکتون کنه، یا به یه دوست قدیمی زنگ میزنید، به یه همکار زنگ میزنید، اصلا اگر هیچ کس رو نداشته باشید برای کمک کردن از یک غریبه، رهگذر و یا پلیس کمک میگیرید. و خب تقریبا تمام مردها توی کامنت سکشن گفته بودن که دقیقاً ما با دوستها و آشناهامون تماس میگیریم و یا اگر چاره دیگه ای نداشته باشیم با پلیس، ولی هرگز به یه زن غریبه‌ای که اصلا ازش شناختی نداریم زنگ نمیزنیم، به خاطر اینکه خیلی کار ضایعیه. اینا رو بهتون گفتم که شدت ضایع بودن کار الکسی رو متوجه شید و همینطور این که
احتمال خیلی زیاد این آدم همه این کارا رو با نقشه و برنامه‌ریزی قبلی انجام داده بوده. حتی شاید از خواهرش شنیده بوده که کاتیا گفته من دلم نمیخواد هیچ وقت دیگه دوباره با هیچ مردی وارد رابطه شم و این اطلاعات رو داشته، برای همین یه حالت صحنه‌سازی کرده که من اینجوری با این آدم آشنا نشم که سلام چطوری میای با هم بریم دیت و تصادفی باهاش آشنا شم. اینجوری راحت‌تر میتونم خودمو تو دل کاتیا جا کنم. به هر حال مدل آشناییشون اینجوری صورت میگیره و ماجرای مالی بین کاتیا و الکسی خیلی بیشتر از یک دعوای ساده‌ایه که بین هر زوجی ممکنه پیش بیاد. این زوج هیچ بودجه خانوادگی مشخصی نداشتن که مشخص باشه هر کس چقدر پول داره میاره وسط و خرج و دخلشون چی به چیه. حالتی بود که انگار فقط اجاره خونه رو الکسی میداد و بقیه خرجا همه صرف راه اندازی بیزینسش میشد. کدوم بیزینس؟ همون بیزینسی که مثل خیلی از بیزینس‌های دیگه بارها اومده بود راه اندازی کنه و نه پا گرفته بود و نه معلوم شده بود که پولش کجا داره خرج میشه. اون زمان به اطرافیانش میگفت که من یک تعمیرگاهی دارم به اسم باکس و کلی هم دارم بابت این تعمیرگاه اجاره میدم. ولی بعدتر معلوم شد نه تنها اجاره‌ای نمیداد بابت این تعمیرگاه، بلکه کلی هم بدهی بالا آورده بود. و خیلی عجیبه ها، چطور میشه کسی چند سال اجاره نده و صاحبخونه هم صداش در نیاد؟ کاتیا مدام گلایه میکرد که باید خیلی کار کنه تا دخل و خرج زندگی رو در بیاره. اما از اون ور هم الکسی مدام میزد تو سرش، مثلا حالتی که تو که کاری نمی‌کنی، تو که درآمدی نداری، تو که حالا چوس پول در میاری، تو که کار خاصی نکردی. و وقتی بحث پول خیلی رسمی میومد وسط، سریع دعوایی رو مینداخت، تاپیک رو عوض میکرد و کلا فراموش میشد که اوکی ما داشتیم راجع به پول دعوا میکردیم. مادر کاتیا میگه کلا شخصیت این آدم همینطوری بود، همیشه اصل حرف رو میپیچوند. وقتی شما میگفتی آقا ما سر این سیب داره با هم دعوامون میشه و این سیب مشکله، چنانی بحثو میچرخوند که کلا برسه به پرتقال. و بعد از چند روز شاید کاتیا یادش میافتاد که ای راستی اون روز ما چرا بحثمون کشید به پرتقال، ما که سر سیب با هم داشتیم دعوا میکردیم. تو همون دوران با هم دیگه یک ماشینی میخرن که خب البته پول کامل این ماشین رو نمیتونستن بدن و تصمیم میگیرن که قسطی این ماشین رو بردارن. ماشین دست کاتیا بود ولی واقعا معلوم نیست که سندش به اسم کی بوده و یا وام این ماشین به اسم کی خورده. اسم مهم نیست، چیزی که مهمه اینه که کاتیا هر ماه داشت قسط‌های این ماشین رو میداد. اما چه جوری؟ فکر میکنید خودش پرداخت میکرد؟ نه، پولا رو میداد به الکسی که الکسی بره هر ماه قسط ماشین رو پرداخت کنه. اما از ماه می 2011 دیگه این قسط ها پرداخت نشد. ولی اینجوری نبود که الکسی به کاتیا بگه. الکسی به کاتیا میگفت که من هنوز دارم قسط ماشین رو میدم، نگران نباش. البته نگران نباش که تو فقط باید پرداختیشون رو انجام میدادی و پول رو داشت کاتیا میداد. But anyway میگه که من حتی دارم پول شهریه مهد کودک دخترت رو هم میدم، نگران اون هم نباش. ولی همه اینا دروغ بود و هیچ کدومو نمیداد. به خاطر اینکه توی نوامبر سال 2011 قضیه قسطای ماشین انقدر جدی میشه که از بانک زنگ میزنن به شماره‌ای که توی قرارداد بوده، یعنی شماره الکسی. و پشت تلفن به بانک میگه که ببینید ماشین به نام همسرمه، همسرم تصادف کرده، الان توی بیمارستانه، نمیتونه حرف بزنه، ولی ما به زودی شروع میکنیم به دادن قسطا و بدهیا. و به طرز عجیبی الکسی این دروغو تا می سال 2012 ادامه میداد. یعنی بانکو همینجوری هی داشت میکشوند واسه ندادن قسط ماشین. بعد از این که دیگه نمیتونست بیشتر از این دروغ رو ادامه بده، شروع کرد به فیلم بازی کردن این که حالا خودم مریض شدم و خودم بیمارستانم. یهو میدونید وبا افتاد به کل خانواده. بعدها خواهر الکسی میگه که کاتیا خودش شماره الکسی رو داده بود به بانک، چون اینا بدهیاشون رو نداده بودن. انقدر که هی زنگ میزدن به شماره موبایل کاتیا رفته بود شماره رو عوض کرده بود، شماره الکسی رو گذاشته بود. ولی من خیلی این حرف رو قبول ندارم، به خاطر اینکه الکسی قبل از آشنا شدن با کاتیا هم آدم بسیار بدحسابی بود، از اطرافیانش یک سر پول میگرفت و اون قرض‌ها رو بر نمیگردوند و الان هم مشخصه داره این کار رو با کاتیا میکنه. معلومه که خودش شماره تماس خودش رو توی لیست تماس برای بانک گذاشته که اصلا کاتیا نفهمه این آدم داره قسط‌ها رو پشت گوش میندازه و برای خودش داره برمیداره. چون چیزی که کاتیا برای خانواده‌اش تعریف کرده بود این بودش که من خیلی سخت دارم کار میکنم که پول قسط ماشین رو بتونیم در بیاریم. و واقعا هم هر ماه داشت یه پولی به الکسی میداد بابت قسط ماشین و این پول هیچ وقت به بانک داده نمیشد.
واقعا معلوم نیست الکسی با این پول داره چی کار میکنه. باز دوباره یه جای دیگه خواهر الکسی تعریف میکنه که کاتیا به هم گفته بود مرد باید همه چیزو حل کنه و تامین کننده خانواده باشه. الکسی هم برای اینکه نقش یک مرد قوی رو بازی کنه ماشین زیر پاشو فروخت که بتونه مخارج این خانواده رو تامین کنه. میگه حتی یه بار که ما ازش پول خواستیم گفتیم پول بده، گفتش که نمیتونم، همه پولا خرج کاتیا شده، به خاطر اینکه باید برای یکی از کلاسای زیباییش میرفت مسکو. اوکی، من حالا فهمیدم چرا خواهر اینطوری میگه. اوکی، الان مشخص شد. خواهر چشش به دست برادره بوده. خواهر خرس گنده که خودش میتونه کار کنه، چشمش به دست برادرش بوده که پول بده. چقدر جالب. من الان همینجوری اسامی چند تا آدم داره میاد تو ذهنم، تصویرشون، همه چیشون، آدم هایی که از برادرشون همیشه توقع داشتن براشون پول خرج کنه و من احساس میکنم پرونده منم دارن میبینن الان و من مخصوصا دارم این حرفا رو میزنم که ببینن. حالا سوای این موضوع که خواهر الکسی کاملا الکی داره طرفش رو میگیره، این موضوع به کنار، چرا انقدر دوگانگی وجود داره؟ خب کاملا معلومه، چون الکسی داره ذهن خونوادش رو هم دستکاری میکنه. میدونید از این مردهایی که توی خونوادش میگه من خیلی پسر بیچاره‌ام، مرد بیچاره، همش دارم کار میکنم، صبح تا شب دارم زحمت میکشم، تو شکم خانم بچه‌ها میریزم، ولی اینا قدر نشناسن. بعد از اون طرف میبینیم مثل یک لاشخوری نشسته و همه خرج و مخارجش رو زنش داره میده. میدونید یک دستکاری ذهنی دو طرفه، از این ور خونوادش، از این ور پارتنرش. جلوی خونوادش نقش پسر بیچاره زحمتکش خرج بکن رو بازی میکنه که یه وقت ایگوش نریزه زمین، اما در واقعیت مثل زالو چسبیده و داره پولهای کاتیا رو خرج میکنه. چیزی که ما از کاتیا میدونیم اینه که همیشه شخصیت مستقلی داشته و هرگز توی زندگیش از این آدمایی نبوده که منتظر یک مرد بشینه تا مثلا مرد بیاد بهش پول بده. پس میدونیم این دیالوگ که مرد باید همه چیزو تامین کنه و خرج همه چیزو بده، دیالوگ کاتیا نیست. ما حالا اصلا کاری به درست و غلطی این دیالوگ نداریم، اما این حرف کاتیا نیست. چرا؟ یه ذره منطقی نگاه کنیم نیازی به دلیل و مدرک نداریم. دلیل خود کاتیاست. کاتیا اگر واقعا و عمیقاً چنین باوری داشت که مرد باید تمام هزینه ها رو تامین کنه، اصلا سر کار نمیرفت. میشست تو خونه $1 هم در نمی آورد و به الکسی میگفت خودت یا زندگی هر جوری میخوای پول در بیار، هر کاری میخوای بکنی بکن، ولی من که نباید نونآور خانواده باشم. پس وقتی این زن در حال کار کردنه، یعنی عادت داره که دستش تو جیب خودش باشه، یعنی چشمش به دست پارتنرش نیست. اما خب این به این معنا هم نیست که کاتیا اوکی باشه با این موضوع که فقط خودش کار کنه و الکسی همه رو استفاده کنه. پس اینجا بود که مشکلات و بحث‌های مالی بینشون پیش می اومد. حالا اینو براتون تعریف کنم. از ازدواج قبلی کاتیا 2 کامیون مونده بود که با هم فروختن و کاتیا اون پولو قرض داد به الکسی و در ازاش رسید گرفت. رسیدم گذاشته بود پیش مادرش نگه داره. اما الکسی هرگز این قرضو بر نگردوند. مثل 10 قرض دیگه‌ای که قبلا هم از آدمای دیگه گرفته بود و هیچ وقت بهشون نداده بود، اینم رفته بود پیش همونا و یک عالمه هم از بانک براش نامه می اومد که یک عالمه پول به بانک بدهکاره. از اون طرف الکسی به خانواده‌اش گفته بود من هر وقت از کاتیا پولی گرفتم همه رو برگردوندم. من که اصلا زیاد از کاتیا پول نمیگیرم، اما هر بارم گرفتم بهش برگردوندم، که خب ما میدونیم دروغه. با این همه دپت دراما و بدهی و فاینانشال مس و داستانهایی که به وجود اومده، کم کم رسیدیم به جایی که داره موضوع عروسی کردن میاد وسط. این داستان ازدواجشون هم خیلی داستان عجیبیه که میخوام بهتون بگم. الکسی 3 بار فرم ازدواج رو پر میکنه، ولی هر بار توی همون روزی که کاتیا باید میرفته و یک جایی رو، یک حالت مثلا محضری جایی رو مشخص کرده بودن و قرار داشتن، اصلا کاتیا پیداش نمیشه، میپیچونه. چرا؟ چون اصلا دلش نمیخواسته با الکسی ازدواج کنه و این سناریو 3 بار تکرار میشه. در نهایت بار 4 الکسی روشش رو عوض میکنه. از قبل با کاتیا قرار نمیذاره، بهش نمیگه که مثلا هفته دیگه بیا بریم و رابطمون رو رسمی کنیم، بیا ازدواج کنیم، فلان تاریخ، فلان آدرس، فلان ساعت، هیچی. به کاتیا میگه مثلا فردا رو مرخصی بگیر، فردا نرو سر کار، و همراه با کاتیا با همدیگه از خونه میزنن بیرون و میرن مستقیم به دفتر رسمی ثبت ازدواج تا با همدیگه ازدواج کنن. یعنی رسما الکسی کاتیا رو مجبور کرد به ازدواج باهاش.
تو همین خط زمانی مادر کاتیا رفته بوده سفر و وقتی از سفر برمیگرده قرار بود که کاتیا بره فرودگاه دنبالش استقبالش. کاتیا و الکسی با هم میرن دنبال مادر کاتیا و مادر کاتیا میگه که من اون روز دیدم این دوتا هیچ کدومشون حال روزشون خوب نبود، انگار که یک دعوای شدیدی کرده بودن، خیلی دوتاشون ناراحت بودن، اخم کرده بودن و فضا بینشون سنگین بود، با هم حرف نمیزدن. میگه از همه بدتر کاتیا بود. کاتیا خیلی ناراحت بود، عمیقاً ناراحت بود. ما رفتیم خونه، توی آشپزخونه وقتی که با کاتیا تنها شدم گرفتم کشیدمش کنار، نشستیم با هم به گپ زدن و بهش گفتم که چی شده، مثلا چرا انقدر ناراحتی؟ کاتیا هم به مادرش گفته بوده که الکسی یک سره داره به من التماس میکنه، فشار میاره که بیا با هم ازدواج کنیم و من سر همین موضوع باهاش امروز بحثم شده، کلافه شدم، اذیت هم دیگه داره میکنه، انقدر میگه بیا ازدواج کنیم. مادر کاتیا بهش میگه که خب اگر که شما دو نفر دارید با هم زندگی میکنید به عنوان حالا دو تا پارتنر، چه اصراریه که حالا حتما اسمتون توی مثلا شناسنامه هم بخوره، همچین حالتی، خب دارین زندگیتون رو میکنین دیگه. ولی چند روز بعد کاتیا با مادرش تماس گرفته با یک لحن بسیار غمگینی و به مادرش گفته که ما بالاخره ازدواج کردیم اواخر سال 2011. اونجا مادر کاتیا میفهمه انقدر این آدم فشار آورده و یا حالا با یک نقشه چیزی کاتیا رو مجبور کرده به ازدواج کردن. خب ما گفتیم الان سال 2011 ایم. کاتیا اینجا 26 سالشه، الکسی هم 37 سال. یعنی که هر دوی اینا آدم‌های بالغ و مستقلی هستن. ولی با این حال مدام توی زندگیشون یک دارایی جدید در میاد، یک بدهی بزرگ به وجود میاد، یه وام جدیدی میاد. مگه میشه دوتا آدم بالغ نتونن چیزهای مالیشون رو مدیریت کنن؟ و این خیلی برای خانواده کاتیا عجیب بود، چون کاتیا اصلا آدمی نبود که، یعنی اتفاقا کاتیا رو به این میشناختن که زنیه که خیلی مدیریت مالیش عالیه و واقعا هم مدیریت مالیش خوب بود که تونسته بود بیزینس زیبایی خودش رو انقدر خوب جلو ببره. از اون طرف کنگوهی داستان ما کیه؟ الکسی آدمی بوده که همیشه از بقیه پول قرض میگرفته، نمیداده، هی بیزینس های جدید میخواست را بندازه. میدونه این بیزنس های الکی که تهش هم به هیچ جا، طرف یه شب یهو پامنقلیه تصمیم میگیره میره عملیش کنه، نه فکری کرده نه هیچی، و خب ریزالتش هم چی میشه؟ بیزینس به هیچ جا نمیرسه. بیزینس رو انداختن که اینجوری نیستش که، با شما باید پلن کنی براش. پس مشخصه تو زندگی این دوتا آدم بالغ اون کسی که داره گند میزنه به وضعیت مالی و پولهای بینشون قطعاً الکسیه و نه کاتیا. حالا میدونید کجا این دو نفر با هم ازدواج کردن؟ تو چه خط زمانی؟ درست همون موقعی که دیگه کاتیا کاروبارش حسابی راه افتاده. اوایل پرونده گفتم که تبدیل شده بود به یک زن خیلی معروف، به یک متخصص زیبایی معروف که مشتریهای پولداری داشت. مردم از چند هفته قبل صف میکشیدن، ازش اپوینتمنت میگرفتن. الان این خط زمانیه. درست موقعی که کاتیا کاروبارش خیلی خوب شده، خوب داره پول در میاره، یهو الکسی سر و کلش پیدا شده میگه بیا با هم ازدواج کنیم. خب این خیلی مشکوکه دیگه. بعد از ازدواج یه جوری شد انگار الکسی یه دکمه توی مغزش زده شد و تبدیل شد به یک نسخه خشن. کنترلگری‌ها شروع شد، اما نه از اون مدلای کوچیک که مثلا حالا بیاد یکی دوبار گوشیشو چک کنه. نه، الکسی واسه خودش رسما تبدیل شده بود به یک کارگاه خصوصی. باورش این بود که کاتیا داره به من خیانت میکنه و من این موضوع رو باید بفهمم. باید چیکار میکرد؟ باید کاتیا رو تعقیب میکرد. از اون طرف نمیخواست کاتیا بفهمه که این داره تعقیبش میکنه، پس یه کار خیلی ضایع‌تر میکرد. گفتیم یه تعمیرگاه ماشین داشت دیگه، به مشتری هایش که اومده بودن مثلا ماشیناشون رو داده بودن به این آدم که تعمیر کنه، میگفت زن منو برید دنبال کنید. خیلی وقتا ماشین مردم رو برمی‌داشت میبرد، شروع میکرد مثلا دنبال کاتیا این ور اون ور رفتن و تعقیب کردنش، ولی ماشین خودش نمیرفت. خیلی ضایع است شما برگردی به مشتریت بگی ببین زنم احساس میکنم داره بهم خیانت میکنه و من بهش شک دارم و میشه بری دنبالش کنی، جاسوسیشو کنی. حتی پیش خانواده و اطرافیانش تا این حد پیش رفته بود که من میخوام از کاتیا جدا شم، میخوام طلاق بگیرم و میخوام حضانت دخترش هم ازش بگیرم. دقت کنید، حضانت دختر کاتیا این دخترش رو از یک مرد دیگه ای داشت. یعنی الکسی حتی پدر بیولوژیکال دختر کاتیا هم نبود و تو فکر این بود که حضانت دخترش رو، دختر خوندش رو هم بگیره. اینم بهتون بگم که پدر واقعی و اصلی دختر کاتیا تو زندگیشون حضور داره و هر از گاهی میاد بچهش رو میبینه و تو به چه حقی داری میگی میخوام حضانت دخترش رو بگیرم واسه خودم؟ یکی از همین بارایی که از یکی از مشتریاش خواسته بود برو زن منو تعقیب کن،
این کار رو انجام میده این آقا و میاد به الکسی چی میگه؟ میگه که اول ماشین کاتیا رو گم کردم، همونجوری که اون روزی که رفته بودم دنبالش، ولی بعد توی یکی از محله های شهر دوباره دیدمش. کاتیا رفت سواره فورد شد، کنار یه مرد غریبه نشست، بعد یهو شروع کردن به بوسیدن هم. آیا مدرکی هم بابت این حرفاش به الکسی نشون داده بود این آقا؟ مثلا عکسی، فیلمی؟ بالاخره ما داریم از سالهای صحبت میکنیم که شما خیلی راحت میتونی عکس و فیلم از آدم‌ها بگیری. نه. آیا شماره پلاک اون فورد رو برداشته بود که بگه ببین مثلا این شماره پلاکش بود، تو رفتی تعقیب کنی دیگه؟ نه. فقط حالتی که خواسته هیزم رو آتیش رابطه این دو نفر بریزه و یا شاید اصلا هم این حرف رو اون آدم بهش نزده و این حرف رو الکسی بعدها از خودش در آورده، گفته آره مثلا من اون مشتریم اینجوری بهم گفته بود. شاید اصلا اون آدم اینو نگفته. ولی به هر حال توی این خط زمانی، چه بعد از حرفی که اگر از اون مشتری شنیده، چه بعد از اینکه خودش به هر دلیلی هر فعل و انفعالاتی حالا تو مغزش رخ داده، به این باور رسیده که کاتیا الا بلا داره به من خیانت میکنه. بعد این اصلا شده بود ورد زبونش، یعنی اینجوری بود که مثلا دوستاشو میدید میگفتن هی برو واتساپ، میگفتش که خوبم زنم داره بهم خیانت میکنه، بهت گفته بودم. یعنی دونه دونه اطرافیان الکسی این باور رو داشتن که آخه کاتیا در حال خیانت کردن به الکسیه. ولی آیا مدرکی داشتیم وسط؟ نه هیچی. حتی میگفت من پیامهاش رو با مردهای دیگه خوندم و تصمیم دارم که ازش طلاق بگیرم. حتی جلوی دوستاش یک عالمه بزرگ نمایی کرده بود که من اون ماشین فورد رو پیدا میکنم، میخوام برم پیداش کنم و آتیشش میزنم، میافتم دنبال اون کسی که داره آتیش به زندگی من میزنه. داداش راه دور نرو، برو تو آینه خودتو نگاه کن، پیدا میکنی اون کسی که داره آتیش به زندگیت میزنه. حالا اینا همه در حالیه که کاتیا هیچ ایده‌ای از این همه اکشن و نقشه و آیواشکی دنبالش کنیم و اینا نداره. خیلی نرمال و با انرژی مثبت توی اینترنت داره با مشتریاش حرف میزنه، فعالیت میکنه و سرش به بیزینس خودش گرمه. یه پست برای سال نو گذاشته بود که دخترای نازنینم سال نو همتون مبارک، امسال قراره پر از شادی، لبخند و جادو باشه. ما که هممون یه کوچولو جادوگریم، بیایید جادو کنیم. منظورش به همون مثلا کارهای زیبایی بود. همتون رو دوست دارم، میبوسمتون کاتیا. غافل از این که ابرای سیاه زندگیش دارن از دور میان سمتش. کاتیا بیچاره داشت میگفت let's make magic this year و دنیا داشت بهش میگفت bet. ما هنوز توی اون خط زمانی هستیم که تازه این دو نفر رابطهشون رو رسمی کردن و تغییر رفتار الکسی کاملا مشهوده. یکی از مشتریای کاتیا تعریف میکنه، میگه تو همون دوره و خط زمانی من یه خدماتی میخواستم بگیرم و رفته بودم پیش کاتیا. خب توی چنین محیطایی دیدیم معمولا مثلا آدم‌ها خیلی با هم گرم میگیرن، خیلی با هم حرف میزنن. میگه که من به کاتیا گفتم واقعا بهت افتخار میکنم، تو مثل یک الگویی برای من، تو یک زن قوی و با اراده هستی، تو یک بیزنس وومن واقعا موفقی، یک زنی هستی که عمیقا توی زندگیش خوشحاله و یک همسری رو داری که خیلی عاشقته. چون میدونید این قابی بود که بقیه از بیرون میدیدن. اما کاتیا در جواب به این مشتریش یه لبخند تلخی زده بود و گفته بود که من تو فکر اینم که طلاق بگیرم. مشتریش بهش میگه چرا؟ من فکر میکردم شما زندگیتون خیلی خوب باشه. و کاتیا میگه واقعا من برای چی به همسر نیاز دارم تو زندگیم؟ وقتی همه چیز توی این زندگی از منه، وقتی همه کاری رو من دارم میکنم و همه پولها رو من دارم در میارم، همه چیز رو من دارم مدیریت میکنم، برای چی باید یه نفر دیگه ایم کنارم باشه؟ من بدون همسر هم میتونم زندگیمو ادامه بدم. اون آدمه که احتمالاً بدون من نمیتونه ادامه بده. خب این حرف هم یک سند محکم دیگه ایه که به ما داره چیو میگه؟ داره میگه که الکسی کسی بود که وابسته به درآمد کاتیا بود و نه کاتیا به الکسی. بعد از چند هفته، یعنی الان شده 15 فوریه، این دو نفر دیگه با هم مشترک تصمیم میگیرن که زندگی نکنن، یعنی خونه‌شون رو جدا کنن. معلوم نیست که کدومشون زودتر میره، یعنی کاتیا به الکسی میگه که من دیگه نمیخوام با تو توی خونه باشم، یا الکسی به کاتیا میگه، حالا مشخص نیست. از اون طرف خانواده الکسی میگن که الکسی خودش از اون زندگی رفت بیرون، یعنی تصمیم گرفت خونه‌شو جدا کنه، به خاطر اینکه خب بحثشون شده بود و توی اون بحث الکسی گفته که اصلا من میرم. ولی مادر کاتیا چیز دیگه ای تعریف میکنه و این رو هم ما فراموش نکنیم، کاتیا با مادرش خیلی صمیمی بود و همه چیزو میگفت. مادر کاتیا میگه که کاتیا درخواست طلاق داده بود، الکسی رضایت نداده بود و درخواست طلاقشون رد شده بود. برای همین کاتیا گفت اوکی، حالا که تو نمیخوای جداشی، یعنی
قرارداد ازدواجمون رو نمیخوای جدا کنیم، من محیط زندگیم رو جدا میکنم و نمیخوام با تو توی خونه زندگی کنم. فکر کردی حالا صرفا چون به طلاق راضی نباشی پس من رو میتونی داشته باشی؟ اما از اون طرف الکسی با هر بهانه‌ای برمیگشت خونه کاتیا. یه بار واسه عوض کردن لامپ، یه بار واسه اینکه داشتم من اینجا رد میشدم گفتم بیام یه چایی بخورم، یه بار واسه اینکه نمیدونم ببین فلان چیزو چک کنم، نظر تو چیه؟ به نظر تو اینجوری انجامش بدم یا اونجوری انجامش بدم؟ ولی بهانه ها مهم نیست، مهم اینه که این آدم نمیخواست بیخیال شه. در حدی که کاتیا یه بار به مادرش گفته بود الکسی مثل یک حیوانی میمونه که هی قلمروش رو میخواد علامت گذاری کنه. همیشه یه چیزی از وسایلش رو توی خونه من جا میذاره که دوباره راه داشته باشه و مجبور شه برگرده، یا با خیال این که شاید اگر من دارم یه کس دیگه ای رو توی خونم میارم یهو مثلا یه پیرن مردونه تو خونه من باشه، یه کفش مردونه تو خونه من باشه. واقعا مثل یه حیوانی که داره قلمروش رو علامت گذاری میکنه دیگه. بهترین مثال خودش زد، مثال دیگه ای نمیشه براش آورد. از اون طرف مادر کاتیا چون همیشه به دخترش ایمان داشت، میدونست دخترش واقعا بالغ مستقله، خب یک ادالت هم هست دیگه، دخترش بچه سال نیستش که، و همیشه از پس زندگیش خودش به تنهایی بر اومده، زیاد توی رابطه‌اش دخالت نمی‌کرد. یعنی مادر کاتیا از نایی نبود که هی بگه خب این کارو کن حالا اون کارو کن، بیشتر گوش شنوا بود، بیشتر درد و دلهای کاتیا رو گوش میداد. یکی از بهانه‌هایی که الکسی آورد تا بیاد به کاتیا سر بزنه، هی هر بار یه بهانه‌ای می آورد دیگه، این بودش که مدارک دخترت رو بده به من میخوام برم بیمه‌شو اوکی کنم، و مدارک دختر کاتیا رو ازش میگیره به هوای اوکی کردن بیمه، اما دوباره این مدارک رو بر نمیگردونه به کاتیا. البته من باید اینو بگم در طول اون چند سالی که با هم زندگی میکردن الکسی هیچ وقت به دختر کاتیا آسیبی نرسون و یا رفتارش با دختر کاتیا نادرست نبود، فقط با خود کاتیا رفتارش نادرست بود. ولی دقیقاً همزمان با گرفتن مدارک دختر کاتیا یه اسلحه شوکری داشت خود کاتیا که این اسلحه شوکره هم گم میشه. کاتیا همیشه این اسلحه رو توی کیفش میذاشت وقتی میرفت بیرون، و از موقعی هم که رفتارهای عجیب از الکسی دیده بود این اسلحه شوکر رو واسه خودش تهیه کرده بود. وقتی که ناپدید شد سریع اولین کسی که بهش شک کرد الکسی بود و این موضوع هم خیلی رک بهش میگه من میدونم تا اسلحه شوکر منو برداشتی، بهم برگردون. و الکسی بهش برمیخوره، میگه چی میگی؟ نه بابا من بر نداشتم، به من تهمت نزن. و خب ما میدونیم آدمی که خوابه رو میشه از خواب بیدار کرد، آدمی که خودش رو زده به خواب شما نمیتونی بیدار کنی. الکسی حتی توی جابجا کردن وسایل کاتیا کمکش کرد. خب درسته که جدا شده بودن، محل زندگیشون رو جدا کرده بودن، اما هنوز کاتیا نتونسته بود کامل همه لوازمش رو بیاره پیش خودش دیگه. حتی مادر کاتیا بهش گفته بود که بندازش بیرون بابا، چرا میخوای کمکت کنه؟ کاتیا هم به مادرش گفته بود میخواد کمک کنه، خب بذار کمک کنه، خودش این خرابکاری‌ها رو کرده، حالا هم خودش باید جمعش کنه. بعدن مشخص شد که الکسی برای خونه‌ای که توش زندگی میکردن هم یه بدهی سنگین داشته، و این جمله کاتیا که گفته بود خرابکاری کرده یعنی همین بدهیایی که بالا آورده. خونه‌ای که به نام کاتیا بود و حالا بدهی‌ها رو کاتیا باید صاف کنه. خب ما میدونیم که الکسی یک آدم کنترلینگ و پر از تردیده، ولی چیزی که واقعا سواله اینه که توی سال 2011 و 2012 این همه پول و بدهی و وام و نمیدونم پول واسه این کاسبی و کسب و کار و اینا برای کجا اومده بود؟ چی کار داری میکنی تو؟ میدونید یه سری چیزا اصلا جور در نمیاد. زندگی پر از بدهی، الکسی که خودش اصلا حقوق درستی نداره، درآمد بالایی نداره، کاتیایی که داره صبح تا شب کار میکنه، یه ازدواج اجباری، از اون طرف بعدش یک کویک دیورس، و کاتیایی که دیگه داره با اسلحه بیرون میره به خاطر اینکه حس خوبی از الکسی نمیگیره. میدونید منظورم چیه؟ یعنی وضعیت رفتار الکسی و رابطهشون بدتر از چیزی بوده که ما اطلاعات داریم، بدتر از چیزی بوده که حالا الکسی که اصلا واسه خانواده‌اش چیزی تعریف نمی‌کرد، خود کاتیا هم برای مادرش گفته باشه. چون توی خیلی از پوینت‌ها وقتی طرف با خانواده‌اش بی‌نهایت هم صمیمی باشه، برای اینکه آسیب کمتری از نظر روانی به مثلا مادر یا پدرش برسونه، یه سری چیزا رو تعریف نمی‌کنه. میگه ولش کن، مثلا مادر من به اندازه کافی قصه و ناراحتی داره، بذار من دیگه بیشتر از حد یه سری چیزا رو بهش نگم. پس احتمال میره که الکسی رفتارهای خیلی بدتری داشته و صرفاً کاتیا برای مادرش تعریف نکرده. حتی این وسط پاسپورت کاتیا هم گم میشه و بازم خیلی عجیبه دیگه، چرا همه چیز کاتیا داره گم میشه؟ مادر کاتیا یه طرز فکری داشت و میگفت مرد باید کار کنه، پول در بیاره، نه اینکه تمام وظایف و هزینه ها بیفته به گردن زنش.
ولی وقتی ازش پرسیدن الکسی دقیقاً کجا کار میکرد تو این خط زمانی، میگه راستش خودمم نمیدونم. ما هیچ وقت نفهمیدیم الکسی دقیقاً داره چه کارهایی انجام میده. اولش که با ماها آشنا شد، با کاتیا آشنا شد، با خانواده کاتیا که ما بودیم آشنا شد، میگفت که تو مناطق جنگی بوده، گلوله خورده، موج انفجار گرفتتش. ولی بعداً فهمیدیم اصلا سربازی هم نرفته بود و بعد دروغ پشت دروغ. پس نه، من به هیچ کدوم از حرفای این آدم اعتماد ندارم و واقعا نمیدونم درآمدش چی بوده. کاتیا از اون طرف سفت و سخت افتاده بود دنبال کارهای جدایی و خیلی خیلی مصر بود که ما باید قانونی از هم جدا شیم. یعنی اینکه فقط حالا خونمون رو از هم جدا کردیم واقعا برای من کافی نیست و میخواست همه چیز تموم شه. بالاخره هم تونست درخواست طلاق رو بده و قرار بود 6 جون سال 2012 همه چیز رسمی شه. الان 1 هفته مونده به تاریخ رسمی طلاقشون. ساعت حدود 2 بعد از ظهر کاتیا با یکی از هنرجوهاش به اسم آلینا توی یک کافه قرار داره. آلینا میخواست یک سالن زیبایی را بندازه و دنبال نیروی کار بود و اومده بود که با کاتیا قرار بذاره و حالا یه سری مشورت ازش بگیره و راجع به بیزینس با هم صحبت کنن. هنوز حرفاشون درست و حسابی شروع نشده بود، یعنی تو اون خوشابش اولیه بودن و وارد بحث‌های جدی و مهم نشده بودن که موبایل کاتیا زنگ میخوره. و این صدای زنگ باعث میشه که کلا صحبتشون قطع شه، یعنی کاتیا تلفنش رو پاسخ میده. آلینا میگه کاتیا بعد از صحبت با تلفن خیلی جا خورد و سعی کرد سریع به اینترنت وصل شه ولی نتونست. ظاهرا یکی از چت‌های خصوصیش رو عمومی کرده بودن. کاتیا فوری گفت که باید بره خونه، زیاد طول نمیکشه، همینجا منتظرم بمون، من نیم ساعت برمیگردم. و آلینا توی اون کافه منتظر میمونه تا حالا ماکسیمم بعد از نیم ساعت 45 دقیقه کاتیا دوباره بیاد. ببینید حالا اینجا 2 تا روایت هست. توی یک روایتی میگه یکی از چت‌های خصوصی کاتیا پخش شده بود. روایت دوم میگه یکی از عکس‌های خصوصی کاتیا، مثلا یکی از شاید عکس‌های برهنه‌اش پخش شده بود. تو راه خونه کاتیا به الکسی زنگ میزنه. مطمئن بود این کار الکسیه. میدونست که الکسی هر از گاهی وارد خونش میشه به بهانه اینکه دخترتو ببینم و اینا. میدونست که الکسی خوب بلده با کامپیوتر کار کنه، خوب میتونه بره شخم بزنه فایل ها و حالا مثلا فولدرهای کاتیا رو. جز الکسی هم هیچ کس دیگه ای الان دشمن زندگی کاتیا نیست. بهش زنگ میزنه، میگه میخوام ببینمت و با هم توی خونه قرار میذارن. کاتیا میرسه خونه و چند دقیقه بعد یکی از همسایه‌ها یه صدای خیلی عجیبی شنید. صداهای جورایی شبیه افتادن یه چیز سنگین رو زمین بود و بعد جیغ یک زن و بعد ناله هایی که گاهی با صداهای دیگه قاطی میشد و یا خفه میشد. این وضعیت، این سر و صداها حدود 4-5 دقیقه طول کشید و بعد صدای شیر آبوان حموم اومد. همسایه اون لحظه داشت از خونه میرفت بیرون. وقتی که میشنوه صداها آروم شده پیش خودش میگه خب شاید یه دعوای کوچیکی بوده و تموم شده رفته. از خونه میزنه بیرون. دور بر ساعت 7 شب برمیگرده خونه و هنوز هم از واحد کاتیا داشت صدای آب رو میشنید. از اون طرف آلینا همچنان توی کافه نشسته بود، منتظر کاتیا بود. چندین و چند بار زنگ میزنه به گوشی کاتیا اما کاتیا جواب نمیده. تا ساعت 6 عصر وای میسه و وقتی میبینه که کاتیا هیچ کدوم از تماساشو پاسخ نمیده خیلی نگران شد و به مادر کاتیا زنگ میزنه. میگه اینجوری بوده، ما با هم قرار داشتیم، یهو گوشیش زنگ خورد رفت، گفت نیم ساعت دیگه میام ولی هنوز نیومده. مادر کاتیا هم خیلی نگران میشه، شروع میکنه تماس گرفتن با کاتیا. گوشی کاتیا زنگ میخورد ولی هیچ کس جواب نمیداد. بعد از ساعت 11 شب گوشی کاتیا خاموش میشه، یعنی تا 11 شب مادرش نان استاپ داشت بهش زنگ میزد. حالا شاید بپرسین چرا مادرش نیومد چک کنه، چون مادرش توی یک شهر دیگه‌ای زندگی می‌کرد اون زمان. روز بعدش هم همینطور، هر چی زنگ میزد گوشی کاتیا خاموش بود، هیچ جوابی به پیغام‌ها نمیداد، مشتریاش هم نمیتونستن پیداش کنن و مادرش دیگه توی روز دوم نتونست طاقت بیاره. همه چیشو ول کرد، از شهری که بود میاد به ایژفسک، میاد سمت خونه دخترش و به محض اینکه میرسه میبینه که ماشین کاتیا توی حیاط پارکه. خب توی نگاه اول یه ذره خیالش راحت میشه، میگه خب حداقل ماشینش هست، شاید مریض شده. میره که در خونه رو وا کنه، میبینه در قفله. اما وقتی از پنجره نگاه میکنه میبینه چراغا روشن بودن و حتی چشش میخوره که کامپیوتر کاتیا هم روشنه. حتی یک بخشی از پنجره خونه باز بود و یک موسیقی داشت توی خونه پخش میشد. میدونید یه حالتی بود که انگار کاتیا حالش خوبه و خونه است، اما برای خرید مثلا چند دقیقه‌ای کوچیک از خونه زده بیرون و دیگه گفته حالا واسه همین چند دقیقه چراغو خاموش نکنم، موسیقی رو قطع نکنم، کامپیوتر روشن باشه، من الان میخوام برگردم.
از اون طرف از گوشی کاتیا یک پیامی برای الکسی فرستاده شده بود که به الکسی گفته بودش که من رفتم دور نگران نباش. همزمانم با یکی از دوستاش صحبت کرده بوده با گوشیش. مادر کاتیا هرچی وای میسته کاتیا بر نمیگرده و خب خیلی نگران بود. پلیس رو خبر میکنه، به پلیس میگه که داستان اینجوریه، باید داخل خونه دخترم رو چک کنیم و پلیس میاد و وارد خونه کاتیا میشن. میرن پای کامپیوتر کاتیا، کامپیوترش رو چک میکنن و میبینن همین چند ساعت پیش با یکی از دوستاش توی کامپیوتر مثلا توی صفحه چتی چت کرده بوده و این خیلی برای مادر کاتیا عجیب بود. به پلیس میگه که دختر من اگر خونه بود نیازی نداشت توی این صفحه چت با دوستش صحبت کنه. دختر من فقط زمانی از کامپیوترش برای ارسال پیام ها استفاده میکرد که مثلا حالا گوشیش دم دستش نباشه و وقتایی هم که خونه نبود همیشه گوشی کنارش بود. پس لزومی نداره که الان توی خونش از کامپیوتر استفاده کنه برای فرستادن چت ها. به علاوه این که ادبیات و دیالوگی که توی اون صفحه چت ها داشتن میخوندن اصلا شبیه ادبیات کاتیا نبود. مثلا توی یکی از پیامهاش به یکی از دوستاش نوشته بود دارم آرایش میکنم، آرایشمو تموم کنم میخوام برم دور. و چرا حالا این حرف عجیبه؟ کاتیا اصلا آدمی نبودش که برگرده به دوستاش بگه من دارم میرم دور یا مثلا نصف شب بخواد از خونه بزنه بیرون و بره واسه خودش تو خیابونا بگرده، نصف شبی آرایش کنه بره بگرده. نه که چیز بدی باشه، نه، اما شخصیت کاتیا اینطوری نبود. از اونجایی که باید همیشه صبح زود پا میشد و میرفت سر کار، بعد خب یک دختری داشت، باید حواسش به مدرسه و درس دخترش می بود و کلا لایف استایل یک تینیجری نبود که واسه خودش آخر شب پاشه بزنه بیرون و دور کنه. این حرف خیلی عجیب بود، این پیام در واقع. بعد از اون طرف وقتی از همسایه ها میپرسن همه میگن نه، یکی دو روز ماشینش همینجا دم در پارکه. پس گیری مثلا اوکی کاتیا یهو نظرش شخصیتش عوض شده و دلش میخواد بره دور. خب با چی رفته دور؟ ماشینش که اصلا تکون نخورده. پلیس میره سراغ دوربینای مدار بسته و میبینن که توی دوربینا ساعت 4 عصر کاتیا ماشینش رو پارک کرده 2 روز قبل، اما اینکه بعدش کجا رفته دیگه معلوم نیست. یعنی تو دوربینا نشون داده نمیشه که کاتیا از جایی عبور کرده، فقط نشون داده که کاتیا با ماشینش اومده خونه. پس اگر کاتیا خونه است چرا خونه نیست؟ از اون طرف از نگهبان ساختمون شروع میکنن سوال پرسیدن راجع به الکسی. خب مادر کاتیا خیلی به الکسی مشکوک بود دیگه. میگن که این مشخصات الکسیه، تو همچین آدمی رو مثلا دیدی این روز وارد خونه کاتیا بشه؟ نگهبان ساختمون میگه که من اون روز اصلا همسر کاتیا رو ندیدم، نه اومدنش نه رفتنش، ولی خب راستش من همیشه هم جلوی در نیستم. ممکنه اون لحظه ای که همسرش اومده مثلا خواست رفت و آمد داشته باشه من توی اتاق استراحت بوده باشم، یا رفته بودم سمت آسانسور و حالا داشتم مثلا دوربین آسانسور رو نگاه می‌کردم. ولی یادمه که کاتیا رو اون روز دیدم، مثل همیشه بسیار خوش‌تیپ و مرتب بود و سلام کرد، سوار آسانسور شد و رفت بالا. بعد از اون دیگه ندیدمش. پس ما اینجا یک نگهبانی رو هم داریم که یک خط زمانی رو نبوده سر پست و از دست داده و ممکنه الکسی تو همون خط زمانی اومده باشه. الان رسما گزارش مفقودی کاتیا پر شده. بریم ببینیم که الکسی داره توی این خط زمانی چی کار میکنه. نزدیک 2 روزه که از کاتیا هیچ خبری نیست و زندگی همه خیلی به هم ریخته و همه از الکسی هم توقع دارن که نگران باشه. ولی الکسی اینطوری نبود. یعنی برخلاف این که شما الان توقع داری الکسی رو به عنوان یک همسر نگران ببینی، الکسی اصلا نگران نیست. 1 روز از مفقودی کاتیا گذشته بود که الکسی دوربر ساعت 8 صبح میره به همون گاراژی که اجاره کرده بودش و توش تعمیرات ماشین انجام میداد و اونجا از صاحب اون ملک یک درخواستی میکنه. میگه ببین یه بیل داری به من بدی؟ یارو میگه آره بیل میخوای چیکار؟ یه ساعت 8 صبح میگه مادرم یه سری خاک و گل و اینجور چیزا گرفته و میخوام براش باغچه رو اوکی کنم. بیلو از صاحب اون گاراژ میگیره و میره. یعنی رسما پیش خودش فکر کرده من برم به صاحب اون گاراژ بگم که بیل بده مامانم میخواد خاکو عوض کنه. یک سالید علیبای عالیه و دیگه نهایت مغز متفکره. بعد از اون زنگ میزنه به یکی از دوستاش که سرآشپز بود توی یک رستورانی داخل شهر. میره میگه که میخوام مثلا ببینمت. از اون طرف دستش هم توی گچ بود و وقتی دوستش میبینتش میگه دستت چی شده؟ میگه داشتم کار میکردم و دستم توی محل کار شکسته. راستم میگفت، دستش واقعا آسیب دیده بود، واقعا شکسته بود، حتی بابتش رفته بود بیمارستان. اما چجوری دستتو شکسته؟ درست همون زمانی که همسرت هم ناپدید شده. حالا میدونید کی رفته بوده بیمارستان؟ همون شبی
که کاتیا یهو مفقود میشه، همون شبی که با اون دوستش توی کافه قرار داشته و بعد از اون دیگه بر نمیگرده. همون شب این آدم میره دستشو گچ میگیره. به هر حال اون روز میره رستوران دوستش و به دوستش یه چیزی میگه، یک درخواست عجیبی میکنه. میگه که ببین من باید از یک آبربانکی پول بگیرم، یه کارت بانکی دارم، باید از این کارت پول برداشت کنم، ولی خودم نمیتونم این کارو انجام بدم چون این کارت اسمش اسم زنونه است و دوربینای ATM ممکنه که به من مشکوک بشن و یک زنی باید این پول برای من برداشت کنه. میتونی به یکی از کسایی که توی رستوران دارن کار میکنن، یک خانومی بگی برای من این کارو انجام بده؟ دوستش خیلی شک میکنه، بهش میگه که داستان چیه؟ داری کلاهبرداری میکنی؟ داری چی کار میکنی؟ و خب طبیعتا هم الکسی میگه که نه بابا کلاهبرداری چیه بابا؟ نمیدونم حالا واقعا چه دلیلی برای دوستش میاره، اما هرچی بود دوستش رو قانع میکنه و یک پیشخدمتی که اونجا کار میکرده و خانم بوده قبول میکنه که باهاش برن تا از این کارت پول برداره. با هم وارد نزدیکترین مرکز خرید میشن. یک دستگاه ATMی اونجا بوده. الکسی وارد اون پاساژ نمیشه. چرا؟ به خاطر اینکه اون پاساژ دوربین‌های امنیتی داشته. برای این خانومی هم که همراهش اومده بود خیلی چیز عجیبی نبود، چون میگه که تو روسیه خیلی از آدم‌ها با کارت خانواده‌شون پول میکشن و واقعا چیز عجیبی نیست. مثلا زن کارت شوهرش دستشه، شوهر کارت زنش دستشه، خیلی طبیعیه. 4 بار کارت میکشه به خاطر اینکه خب یک لیمیتی داشته و نمیتونسته تمام اون مبلغی که الکسی میخواد رو یک جا از ATM دریافت کنه. 4 بار پول میکشه، پول رو میگیره و وقتی که تموم میشه الکسی در انتها یک مبلغی رو حالت تشکر بهش میده. همه کسایی هم که اون روز الکسی رو توی رستوران دیده بودن گفتن که الکسی اون روز خیلی سر حال و شاد بود. فردای اون روز همین خانم پیشخدمت توی اخبار اسم و تصویر کاتیا رو میبینه که توی اعلامیه‌های گم شده است و خب اسم روی کارت رو دیده بود زده کاتیا دیگه، و یهو یه چیزی توی ذهنش جرقه میزنه. میگه همین دیروزم این آقا اومد به من گفت بیا بریم از کارت یکی به اسم کاتیا من میخوام پول بکشم. امروزم پلیس داره تو اخبار میگه یک زنی به اسم کاتیا گم شده و این نمیتونه تصادفی باشه. پس میره و به پلیس این موضوع رو گزارش میده. به پلیس میگه من واقعا مطمئن نیستم این زن همون زنیه که من حالا دیروز با کارتش برای اون آقا جابجایی پول کشیدم از آبربانک بیرون یا نه، ولی خب لازم دونستم این موضوع رو بهتون بگم. تو همین خط زمانی که مادر کاتیا نان استاپ داره به کاتیا زنگ میزنه، نان استاپ داره به الکسی زنگ میزنه، از دخترش هیچ خبری نداره، الکسی خیلی خونسرد داره برای خودش از یکی بیل میگیره و از یکی دیگه بهش میگه مثلا بیا بریم ATM کارت بگیریم و پول بکشی بیرونو. میگه میخنده، بشکن زنان واسه خودش رفت و آمد میکنه و این در حالیه که زنش مفقود شده. بالاخره بعد از چند تا تماس جواب مادر کاتیا رو میده ها و مادر کاتیا هم بهش میگه که بابا زنت گم شده، کاتیا گم شده، هیچ خبری ازش نیست، تو اصلا نگران نیستی. و میگه که ای وا او چرا خودم خیلی نگران شدم و حتما فردا میرم گزارش مفقودیشو میدم. و این کارو هم میکنه. فرداش اونم میره گزارش مفقودی کاتیا رو میده. ولی ببینید چقدر فس و فس کرده. میدونید چرا میگم فس و فس؟ چون تو این فاصله مادر کاتیا نه تنها پلیس رو خبر کرده بود، بلکه همه بیمارستان‌ها و سردخونه ها رو هم زیر و رو کرده بود. اما خب هیچ خبری از دخترش نداشت. تا اینکه در نهایت توی تاریخ 30 می 2012 پلیس پرونده‌ای رو به جرم قتل باز کرد. البته این روال توی روسیه قانونیه. هر وقت کسی ناپدید میشه و هیچ نشونه‌ای ازش نیست، پرونده رو به عنوان قتل باز میکنن تا اگه بعداً زنده پیدا شد جرم حالا به هر چیزی که هست تغییر بدن. از اونجایی که کاتیا خودش یک شخصیت خیلی محبوبی بوده و مادرش هم یکسره داشت به پلیس فشار می آورد، یکی از بزرگترین عملیات‌های جستجو توی ایژفسک شروع شد. همه کسایی که کاتیا رو میشناختن به پلیس میگن اون اصلا آدمی نیست که بچه 6 سالشو ول کنه و بذاره بره. یه اتفاقی براش افتاده. کاتیا اصلا آدمی نیستش که مشتریاش رو چک نکنه، به مشتریاش نرسه و اون تا چندین روز آینده به هممون وقت داده بود. مگه میشه ما چندین سال داریم مثلا با این زن کار میکنیم و بار اول همچین چیزی میبینیم؟ میگن کاتیا خیلی ریسپانسیبله. در رابطه با دخترش هم بگم توی این زمانی که کاتیا مفقود میشه داشته پیش مادر بزرگش، یه چند روز رفته بود خونه این مادر بزرگش. حالا این وسط مردم به 2 دسته تقسیم شدن. یه سری‌ها فکر می‌کردن شاید به خاطر مثلا یه سری حالا دعواها و تهدیدهایی که الکسی کرده و یا حسادت‌هایی که داشته نشون میداده کاتیا فرار کرده، گفته ول کن اصلا همه چیو ول می‌کنم تا یه زندگی جدیدی رو یه جا شروع کنم. اما دوست‌های نزدیک، مشتریاش و خانواده‌اش اصلا این فرضیه رو قبول نداشتن و ردش می‌کردن. می‌دونستن که کاتیا اصلا همچین شخصیتی نیست.
حتی دوستاش به پلیس میگن کاتیا نه میترسید و نه فکر میکرد که الکسی ممکنه براش خطر جدی به وجود بیاره، فقط دیگه دلش نمیخواست این رابطه رو با الکسی ادامه بده. حتی وقتی از مادر کاتیا میپرسن که تو 100% به الکسی مشکوکی، میگه واقعا نمیدونم چی باید بگم. درسته این دو نفر قرار بود از هم طلاق بگیرن، ولی هنوز با هم در ارتباط بودن، با هم تماس داشتن. حتی چند روز قبل از ناپدید شدن کاتیا، وقتی دخترم پیش من بود، الکسی زنگ زد و پرسید که آیا کاتیا برگشته ایژفسک یا نه. ولی خب این داره به ما چی رو نشون میده؟ داره نشون میده تا آخرین لحظات هم الکسی دنبال کنترل کردن کاتیا بوده، دنبال این بوده که مطمئن شه کاتیا کی برمیگرده شهر و کی میتونه نقشه‌ای که تو سرش داره رو عملی کنه. ماجرای ناپدید شدن کاتیا همه شهر رو به هم ریخت. 10 نفر از دوستا، مشتریها و آشناهای کاتیا داوطلبانه با پلیس همراه شدن و توی نقاط مختلف شهر شروع کردن گشتن، به امید اینکه شاید یک ردی، نشونی، بدنی، جسدی، چیزی ازش پیدا کنن و حداقل بدونن که چه بلایی سرش اومده. کل شهر پر شده بود از اعلامیه‌های مفقودی و یا عکس کاتیا. حالا وسط این همه هیاهو چند تا فالگیرم سر و کله‌شون پیدا شده. یکیشون گفت کاتیا توی یک خونه ویلایی زندانیه. یکی دیگه گفت من دارم نمیدونم در این ته کافی کاتیا رو میبینم که رفته توی یک کازینویی. اون یکی میگفت شاش شتر رو با گوز مورچه قاطی کن، دود پکن بره هوا، تو دودش میفهمیم که لوکیشن کاتیا کجاست. خلاصه هر کی این وسط یک چیزی میگفت و این برای خانواده کاتیا یعنی درد، رنج، عذاب، چون هی دارن به خانواده کاتیا امید میدن در صورتی که نباید بدن، چون شماها نمیدونید کاتیا کجاست. ولی نیروی پلیس این نانسنس رو اصلا باور نداشت، چون اعتقادشون بر این بود که اگر ما با چشم درستی همه چیز رو خوب بررسی کنیم و دقیق نگاه کنیم، به چشم سوم نیاز نداریم. با وجود اینکه خود الکسی هم رفته بود و اعلام کرده بود که زنش گم شده، از همون روز اول اسمش رفته بود تو لیست مظنون‌های اصلی. مادر کاتیا به پلیس میگه که من الان که بیشتر فکر میکنم اصلا شک ندارم که کار الکسیه. فکر میکنم کاتیا رو برده یه جا حبس کرده و داره باجگیری میکنه. میگه من حتی براش یه نامه نوشتم و گفتم اگه کاتیا رو آزاد کنی، ماشین و خونه و هر چیزی که دارم و میفروشم و پولشو میدم بهت. و الکسی در جواب گفت این چه حرفیه به من میزنی؟ دخترت زنده است، امیدوارم که زنده پیداش کنیم. تو الان از دخترت بیخبری، نگرانی. از اون طرف چون الکسی نمیخواست به پلیس هیچ حرفی بزنه و لا داشت زندگیشو میکرد، پلیس میگه خیلی خوب، بیا ما باید با تو بازجویی انجام بدیم. چندین و چند بار مورد بازجویی قرارش میدن و تمام مدت قسم میخورد که من هیچ ارتباطی به ناپدید شدن کاتیا ندارم. چون مدرک محکمی بر علیهش نداشتن، مجبور میشن آزادش کنن. اما بلافاصله بعد از اینکه آزاد شد، 2 خط تلفنش و خط خونه که خب حالا اون زمان مردم از خط خونه خیلی بیشتر استفاده میکردن و همه رو خاموش میکنه و کلا ارتباطش رو با دنیای بیرون قطع میکنه. نه جواب کسی رو میداد، نه به پیغام‌های کسی پاسخ میداد. و نکته عجیب این که دوستا و خانواده الکسی هنوز هم باور داشتن که نه، الکسی بیخودی پلیس بهش مشکوک شده و این آدم بیگناهه. ازش دفاع میکردن، میگفتن الکسی خودش واسمون تعریف کرد که 2 روز تمام بازداشت بود و حتی اجازه نداشت که یک تماس تلفنی بزنه به خانواده‌اش. اون 2 روزی که توی بازداشت بود خیلی بهش سخت گذشت. یعنی همه اطرافیانش داشتن باور میکردن که الکسی مظنون نیست، الکسی یک قربانیه. خب چرا؟ به خاطر اینکه خود الکسی برای اطرافیانش اینجوری تموم کرده بود. ببینید بچه‌ها، الکسی خیلی مارمولکه. گفتیم چند بار از الکسی بازجویی کردن دیگه. سوالایی که ازش میپرسیدن حالتی بود که یهو به دام بندازنش، یهو حرفو بندازن تو دهنش، یهو گول بخوره، یه سوتی بده. حتی چندین و چند بار خیلی رک ازش پرسیدن جسدو کجا قایم کردی. انقدر فشار این بازجویی ها روش زیاد بود که وسطای بازجویی میگه من حالم بده و باید برم بیمارستان. میبرنش بیمارستان، یه سرومی میزنه، دوباره میارنش و از اونجا به بعد رفتاراش عوض میشه. یعنی دیگه اصلا سخت با بازجویاش حرف میزد، خیلی افسرده شده بود. میگفتش که میدونید چیه، با این فشارهایی که شما دارید به من میارید، زندگی دیگه برای من هیچ معنایی نداره. میگه من عاشق کاتیا بودم، من همیشه با
احترام باهاش رفتار میکردم. اصلا الان درست نیست که به من مظنونید. ولی خب از اونجایی که چیزی بر علیهش نداشتن مجبور میشن آزادش کنن. فقط یک تعهدی ازش میگیرن که حق نداشته شهر رو ترک کنه تا حالا وضعیت پرونده کاتیا مشخص شه. ولی ببینید با وجود تمام این فشارهایی که بهش آوردن، یعنی بازجوییایی که باهاش انجام دادن واقعا سفت و سخت بود، باز هم دهن باز نکرد حرفی بزنه. ولی پلیس قرار نبود حرف الکسی رو باور کنه. پلیس پاشو کرده بود توی کفش که هر اتفاقی افتاده الکسی کرده و ما شدیداً بهش مشکوکیم. میرن سراغ ماشین الکسی تا ماشینش رو بررسی کنن. همون ماشینی که قبل از ناپدید شدن از یکی از دوستاش قرض گرفته بود. در واقع قبل از ناپدید شدن کاتیا منظورمه. توی صندوق عقب اون ماشین یه قطره خون پیدا کردن ولی هیچی نگفتن. به روی خودشون نیاوردن. از اون طرف میرن مادر کاتیا رو صدا میکنن، بهش میگن که بیا نمونه خون بده، ما اینا رو با هم تطبیق بدیم ببینیم که آیا این خون میتونه ریلیتد باشه، مثلا نزدیک خون کاتیا باشه یا نه. و همین اتفاق هم میفته. بعد از بررسی و آزمایش میفهمن این خون متعلق به یکی از بستگان بسیار نزدیک مادر کاتیاست. ولی باز با این قطره خون هم نمیتونستن، خیلی میدونید مدرک محکمی نبودش، چون الکسی میتونست خیلی راحت اگه حالا عقل خودش برسه یا یک وکیل درست حسابی داشته باشه بگه که صندوق عقب ماشین حالا یه قطره خون ریخته دیگه. میدونید مثلا دریای خون نبود که یه قطره خون بود و ممکنه کاتیا یه جاشو بریده و خون ریزی کرده. و خب از همه مهمتر فراموش نکنیم وقتی جسدی پیدا نشده یعنی این که ما مدرک قاطع و جرم کاملی هم نداریم که بریم دادگاه. خیلی از پرونده های جنایی وجود دارن که فقط چون جسد پیدا نشده پرونده رو نتونستن بکشن به دادگاه. پس پلیس خیلی داره تمام تلاششو میکنه که جسد پیدا کنه تو این پرونده. پلیس شروع میکنه به بررسی دقیق تر مسیرهایی که کاتیا و الکسی توشون با همدیگه دیده شده بودن و الکسی عادت داشته که مثلا از اون مسیرها زیاد رفت و آمد کنه. و علاوه اینکه الکسی کار عجیب دیگه‌ای هم کرده بود. چرا درست چند روز قبل از ناپدید شدن کاتیا رفته بود ماشین یکی از دوستاشو قرض گرفته بود. مردمی که داشتن از بیرون به این پرونده نگاه می‌کردن باورشون این بود که پلیس داره مسخره بازی در میاره، داره تایم ویست میکنه، داره یه قل و قل بازی میکنه و قاتل واسه خودش آزادانه داره تو شهر میچرخه. اینجوری بودن که پلیس چرا هیچ کاری نمیکنه. میدونید چرا؟ چون پلیس هم هیچ آپدیتی به مردم نمیداد، مخصوصا هم نمیداد. نمیخواست چیزهایی که فهمیدن رو بگه تا حالا قاتل بفهمه پلیس تا چه حد بهش نزدیک شده. ولی خب مردم معترض بودن، میگفتن که چرا پلیس یه کاری نمیکنه. در واقع پلیس داشت کاری میکرد، فقط هنوز داد نزده بود. از اون طرف خیلی از آدما که تحت تاثیر یه سری از برنامه‌های تلویزیونی و فیلم‌های اکشن و مسخره بازی و اینا قرار گرفته بودن اصرار داشتن که الا و بلا الکسی مظنونه و باید با دستگاه دروغ سنج آزمایشش کنن. ولی خب واقعیت اینه که دستگاه دروغ سنج برخلاف اسمش اصلا دروغ رو نمیسنجه. ماجرای دستگاه‌های دروغ سنج فقط تو فیلم‌ها جذابه. توی دنیای واقعی دستگاه دروغ سنج نمیتونه بفهمه که یه نفر کی داره دروغ میگه و نمیتونه بفهمه که اون استرس از چی ناشی شده. بالاخره طرف مثلا یک استرسی داره که یهو ردا و خطای اون دستگاه تغییر میکنه دیگه. خب اوکی، اون استرس به خاطر چیه؟ ممکنه طرف فقط از یک سوال خیلی ساده‌ای بترسه، ممکنه مضطرب شه، ممکنه یهو یاد یک خاطره تلخی افتاده باشه و همه اینا رو اون دستگاه نشون میده. حالا شما نمیدونی که آیا داره راست میگه یا دروغ میگه. برای همینم اصلا دستگاه دروغ سنج اعتباری نداره. اما خب تلویزیون و رسانه‌ها همیشه یه کاری کردن که همه مردم فکر کنن که اگر یک نفر بره و تست دروغ سنج بده و تستش هم درست در بیاد پس 100% قاتله. واسه همین خیلی به پلیس اصرار میکردن که تو چرا یه تست دروغ سنج از الکسی نگرفتی؟ و پلیس اینجوری بود که حالا گیریم گرفتیم و گیریم داشت توی این تست دروغ میگفت. ما که اصلا این تست رو نمیتونیم ببریم دادگاه. ما فوکوسمون رو گذاشتیم روی چیزهایی که به دردمون میخوره توی دادگاه. الان 2 هفته است که گذشته هنوز کاتیا پیدا نشده و مامورهای پرونده تصمیم گیرن که به مادر کاتیا بگن که ببین فکر نکن ما پرونده دخترت رو فراموش کردیم. ما از روزی که مفقودیش اعلام شده صبح تا شب، شب تا صبح داریم رو پروندهش کار میکنیم. اما نخواستیم به رسانه ها بگیم به خاطر اینکه نمیخوایم قاتل بفهمه ما تا چه حد پیش رفتیم و از تو هم خواهش میکنیم که این موضوع رو اصلا لو نده و به روی خودت نیار چون کل نقشمون خراب میشه. این کارو فقط به خاطر این کردن که حال مادر کاتیا خیلی بد بود. یعنی فکر میکرد که دخترش مفقود شده، پلیس هم هیچ کاری نمیکنه و کارشون به نظر من قشنگ بود. میدونید برای یک مادر نگرانی که از عزیزش از پاره تنش خبر نداره کمترین کاری که میشه کرد همینه. 2 ماه الان از مفقودی کاتیا گذشته، پلیس هنوز هیچ خبر دیگه ای نداده.
قاتل کاتیا داره برای خودش راحت بیرون زندگی میکنه و توی این 2 ماه پلیس تمام حرکات الکسی رو زیر نظر داره. چندین و چند بار توی این 2 ماه مجدد الکسی رو خواستن، باهاش بازجویی انجام دادن و اون هنوز داشت نقش بازی میکرد. میومد وسطای بازجویی میگفت وای حالم بد شد دوباره. آمبولانس میخواست، ادای سکته در می آورد. بازجوها مجبور بودن این بازی‌ها رو ادامه بدن تا به چیزی شک نکنه و فکر کنه تحقیقات پلیس فقط در همین حده که اونو هر از گاهی میخوان که بیاد یه 4 تا صحبت کنه، بعدم یهو قلبش میگیره میره و پلیس هم دیگه فراموش میکنه. اما وقتی همه چیز آماده شد، یعنی موقعیت دقیق موبایلا توی روز ناپدید شدن، نتیجه آزمایش خون، همون خونی که تو صندوق عقب پیدا شده بود و اینکه معلوم شد پیام‌هایی که به اسم کاتیا فرستاده شده بود رو خود کاتیا نفرستاده بلکه الکسی فرستاده، دوباره میخوانش. بهش میگم ببین ما سیگنال رفت و آمده تو از طریق موبایل داریم. اینم نتیجه آزمایش خون که متعلق به کاتیاست و اینکه گوشی کاتیا توی زمانی که مفقود شده بود تمام مدت پیش خودت بوده. بالاخره توی 12 جولای الکسی میشینه و اعتراف میکنه که کاتیا رو کشته، چون واقعا راه دیگه ای نداشت و فهمیده بود که اگر خودش اعتراف کنه خیلی بهتر از اینه که بره دادگاه و توی دادگاه بخواد همچنان انکار کنه. موقع اعتراف کردن ناراحت خودشو نشون میداد، یه جوری وانمود میکرد که خیلی پشیمونه، حتی کلی اشک ریخت، اشکاش تو سرش بخوره. و میدونید کی الکسی رو دستگیر کردن؟ درست تو همون روزی که اگر کاتیا زنده بود میخواست 27 سالشه. یعنی تو روز تولد کاتیا الکسی دستگیر شد. همون روزم محل دفن اعضای بدن کاتیا رو نشون داد. بله، اعضای بدن. سر، دست و پاهای کاتیا رو جدا کرده بود و یه جایی مخفی کرده بود. حالا راجع به این تیکه تیکه کردن بدن کاتیا هم دراما داریم و الکسی خیلی خانواده کاتیا رو اذیت میکنه. هم خانواده کاتیا هم پلیس، اینجوری بگم بهتره. وقتی که اعتراف میکنه مثلا فلان جا جسد کاتیاست و میرن که بدن رو پیدا کنن، میبینن که بدن نیست و فقط چند تا تیکه از بدن کاتیاست. بهش میگن بقیه اعضای بدنش کو و میگه نمیدونم، یادم نیست بقیه اعضای بدنش رو کجا خاک کردم. و برای همین چون کامل به نیروی پلیس نگفت که با ما بقیه اعضای بدن کاتیا چی کار کرده، خانواده کاتیا مجبور شدن که بدنش رو ناقص دفن کنن. و بعد از چند وقت، یعنی گذر چندین هفته، یهو الکسی یادش افتاد که کجا بقیه اعضای بدن کاتیا رو خاک کرده، در واقع کجا پنهان کرده. و پلیس هم مجبور شد که دوباره یک عملیات دیگه ای راه بندازن و برن باقی مونده بدن کاتیا رو بردارن. حالا این در حالیه که دیگه مراسم خاک سپاری کاتیا انجام شده، تموم شده، رفته. یعنی تو کوچکترین ریسپکتی نمیتونستی نشون بدی که این آدم بگی خانواده‌اش حداقل بدنش رو تیکه تیکه خاک نکنن. پس بدن کاتیا کامل پیدا شد، ولی تو 2 تا مرحله کاملا متفاوت و جدا. حالا چرا اینقدر طول کشید تا الکسی یهو یادش بیاد کجا خاک کرده؟ آخه مگه میشه آدم یک قتلی انجام بده و بعد یادش بره که جای اولی که یه سری از اعضای بدن رو خاک کرده کجا بوده، فقط دومی رو یادش باشه؟ اونم یک قاتلی که نه مست بوده، نه های بوده، نه روی مثلا دراگ خاصی بوده. دلیلش این بوده که داشته زمان برای خودش می‌خریده. می‌خواسته کاملا پوسیدگی به وجود بیاد برای بدن کاتیا تا پلیس نتونه بفهمه چند تا ضربه دقیقاً به کجاها وارد شده. پلیس نتونه بفهمه میزان خشونت قتلی که برای کاتیا انجام داده چقدر شدید بوده. مراسم خاکسپاری کاتیا هم واسه خودش داستانی بود. توی ایژفسک خیلی آمده بودن، خانواده‌اش، دوستاش، مشتریای قدیمیش، حتی آدمایی که فقط با شنیدن داستانش دلشون شکسته بود و اصلا آشنایی قبلی با کاتیا نداشتن. بعد از مراسم تابوتشو بردن همون جایی که پدرشو خاک کرده بودن و کنار اون به خاک سپردنش. چون آپارتمانی که توش زندگی میکرد اجاره‌ای بود، مادرش و دوستاش وسایل خونه رو گذاشتن برای فروش توی یه گروهی که مخصوص یکی از شبکه‌های اجتماعی خود روسیه است. و خب آپارتمانم که رد کردن بره. اما حالا ببینیم که چطور قتل رو انجام داده الکسی و اصلا داستان چی بوده. ببینید همه اینایی که از اینجا به بعد میخوام براتون بگم فقط و فقط بر اساس اعترافات خود الکسیه و ما واقعا نمیدونیم که چقدرش حقیقت داره، چقدرش دروغه و این آدم داره الکی میگه، چون طبق تجربه
قاتلینی که تمام مدارک رو از بین میبرن مدتی وای میسن تا جسد بپوسه تا مشخص نشه که دقیقاً چه جوری اون شخص کشته شده، حرفاشون هم میتونه کاملا دروغ باشه. میگه اون روز توی راهروی آپارتمان با کاتیا با هم روبرو شدیم. بینمون دعوا به وجود اومد. کاتیا شروع میکنه به من تهمت زدن که من میدونم یه سری از حالا عکس یا مکالمات شخصی من رو تو بودی که توی اینترنت پخش کردی. من هم یک خشم آنی میاد سراغم، خیلی عصبانی میشم و شروع میکنم تهمت زدن به کاتیا. یادتونه اول پرونده گفتم کلا الکسی اخلاقش اینجوری بود که اگر سر سیب با هم دعوا میکردن یه جوری بحثو میپیچون که بحث به اون مثلا پرتقاله برسه. دقیقاً اینجا هم همینجوری شده بود. یعنی میگه که با کاتیا سر این که حالا یه پیام یا عکسش پخش شده بود بحثمون شد و من شروع کردم بهش این حرفو زدن که من میدونم تو با مرد یا مردهای دیگه در ارتباطی. خودش داره اعتراف میکنه که من بحث ها رو همه رو با هم میکس میکنم. میگه وسط همون دعوا و داد و بیدادی که داشتیم میکردیم ازش پرسیدم که کاتیا خواهش میکنم به من راستشو بگو، تو واقعا با مرد دیگه در ارتباط هستی یا نه؟ و کاتیا در جواب میگه اگه تا حالا نفهمیدی پس واقعا احمقی. میگه من یه حالت شاک بهم دست داد و به خاطر غیرت و تعصبی که روی کاتیا داشتم یه چاقو برداشتم و فرو کردم بهش. ولی اینم مثل بقیه حرفاش دروغ بوده. بررسی‌ها نشون دادن که ضربه دقیقاً به شکم کاتیا وارد شده و باعث آسیب جدی به کبدش شده که همین خونریزی داخلی باعث مرگ کاتیا شده. یعنی یه لحظه عاطفی نبوده، یک ضربه از روی عصبانیت ناگهانی نبوده، یک قتل کاملاً عامدانه و برنامه‌ریزی شده بوده. و بدتر از همه این که بعدش نشسته و با دقت بدن این زن جوونی که باهاش زندگی میکرده رو تیکه تیکه کرده تا آثار جرم رو از بین ببره. مادر کاتیا بعدها به پلیس میگه من فکر میکنم اون زمانی که اسلحه شوکر کاتیا گم شد همون موقعی بود که الکسی تصمیم گرفته بود یک بلایی سر این دختر بیاره. چون میدونست که کاتیا زن شجاعیه، میدونست که خوب بلده با این اسلحه شوکر کار کنه. برای همین پیش خودش گفت بهترین کار اینه که من این اسلحه رو مفقود کنم که نتونه از خودش دفاع کنه. رفتارهای بعد از قتلم هیچ جوره به یک مرد خشمگین و حسود نمیخورد. نه که میخوام این موضوع رو توجیه کنم 100 سال سیاه، فقط میخوام بگم ما پرونده های جنایی زیادی رو با هم دیگه بررسی کردیم که مرد واقعا بدون برنامه‌ریزی قبلی یهو میزنه زنشو میکشه و بعدش عصبانی به هم ریخته است. حتی مثلا پرونده داشتیم که رفته به بقیه حمله کرده. میدونید چرا؟ چون هنوز اون خشم و تعصب مثل یک حیوان وحشی روش مونده. ولی الکسی اینجوری نبود. الکسی بسیار حساب شده داشت رفتار میکرد. کیا حساب شده رفتار میکنن؟ آدمایی که از قبل برنامه قتل رو چیدن. چون انقدر این صحنه قتل رو اوور اند اوور توی ذهنشون ریپیت کردن که وقتی انجامش میدن اون استرسی که یهو اگه شما اتفاقی یک قتلی مرتکب شید دیگه سراغشون نمیاد. همه چیز رو سنجیدن، به این فکر کردن که بعد از اینکه ما زنمون رو کشتیم خب باید بریم خودمون رو مثلا تو پابلیک نشون بدیم، بریم جلو دوستامون، همه چی انگار خیلی عادیه. و وقتی یک قتلی یهو اتفاق بیفته شما نمیتونی همه اینا رو برای خودت برنامه‌ریزی کنی. از اون طرف اگر واقعا از شدت عشق و یا حسادت یک ضربه‌ای به کاتیا زده بود وای نمیستاد تا این زن نفس‌های آخرش رو بکشه. چون باز بر اساس تحقیقات پزشکی قانونی کاتیا همونجا با ضربه اول درجا جونش رو از دست نداد و چندین دقیقه زنده بود و از شدت خونریزی زیاد دیگه از دنیا رفت. تو اگر تصادفی به این زن چاقو زدی اوکی باشه، بر اساس خشم، غیرت، whatever، فرصت داشتی که زنگ بزنی به پلیس و آمبولانس. در عوض تصمیم گرفتی ساکت کنارش بشینی، مطمئن شی تا نفسهای آخرش رو هم بکشه و بعد شروع کنی بدنش رو تیکه تیکه کردن. بدن رو برده بود توی وان حموم. یادتونه همسایه چندین ساعت صدای باز بودن شیر آب رو شنیده بود؟ بله، به خاطر اینکه الکسی چندین و چند ساعت توی وان حموم داشت بدن کاتیا رو تیکه تیکه می‌کرد. و نه این رفتار یک مرد عاشقی که پشیمونه و توی بازجویی ها داره گریه میکنه نیست. این آدم فقط داره به حال خودش گریه میکنه که حکم کمتری بگیره. بدن کاتیا رو به 9 قسمت تقسیم کرده بود و این تیکه ها رو گذاشته بود توی کیسه های زباله. بین ساعت 8 تا 9 شب همه بسته ها رو از خونه گذاشته بود بیرون، گذاشته بود توی همون ماشینی که روز قبلش، یه ماشینی که روز قبل برای تعمیر اومده بود، از یکی از مشتریاش گرفته بود. و تصور کنید اون موقع هنوز آخرای ماه می بود و هوا توی اون ساعت هنوز کاملا تاریک نشده بود. ولی حتی با وجود روشنایی الکسی بیخیال نشد و جسد رو تکون داد، جابجا کرد.
نه نگهبان ساختمون دیدش، نه همسایه ها. هیچ کسی شک نکرد که بابا ممکنه داخل این کیسه ها جسد باشه. بعدش الکسی با همون ماشین رفت بیرون شهر، سر و دست ها و سر کاتیا رو یه جا دفن کرد، برگشت تیکه های باقی مونده رو گذاشت توی یه ماشین دیگه و دوباره رفت یه جای دیگه تا بقیه بدنش رو هم یه جای دیگه دفن کنه. با اینکه جزئیات جنایت خیلی واضح و دیستربینگ بود، ولی وکیل مدافعش تلاش میکرد که پرونده رو از قتل به صدمه عمدی منجر به مرگ غیر عمد تغییر بده. اما دادگاه گفت نه. چون طبق حرفها و شهادتهای همسایه اول صدای دعوا و فریاد اومد، بعدش بلافاصله صدای باز شدن شیر آب حموم. یعنی اصلا این آدم هیچ تلاشی برای نجات دادن کاتیا نکرده. یعنی به محض اینکه خیالش راحت شده کاتیا مرده، سریع رفته شیر آب حموم وا کرده که شروع کنه جسد رو تیکه تیکه کردن. بنابراین از نظر دادگاه این یک قتل حساب میشد و نه یک اتفاق یا اشتباه یا حالا حادثه. توی ارزیابی‌های روانپزشکی هم که براش انجام دادن مشخص شد که الکسی کاملا در سلامت عقل به سر میبره و مسئول رفتارش بوده. گفتن که شخصیتش تمایل به نمایشگری، دروغگویی، خودخواهی و تظاهر داشته، اما هیچ گونه مشکل روانی نداشته. 1.5 ساعت طول میکشه تا قاضی حکم رو بخونه و یک حرفی میزنه. میگه چون الکسی به قتل اعتراف کرده، چند تا بچه کم سن و سال داره و توی روند تحقیقات پرونده همکاری کرده، ما اینا رو به عنوان تخفیف در نظر میگیریم. یعنی بچه‌ها، روسیه اینطوریه که شما سالها خشونت خانگی نشون میدید به زنتون، بعد با برنامه ریزی قبلی زنتون رو میکشید و در کمال خونسردی میشینید نگاش میکنید تا نفسهای آخرش رو بکشه. بعدش که خیالتون راحت شد، اوپسی زنم مرده، جسدش رو برمیدارید میبرید تو وان حموم و شروع میکنید به 9 قسمت تقسیم کردن. بعد به 2 پارت تبدیل میکنید این تیکه های بدن رو و هر کدومو توی یک پارت جدا، اون یکی توی پارت جدای دیگه در سراسر شهر پخش میکنید. چند هفته وای میسید که جسد کاملا بپوسه، بعدش میرید اعتراف میکنید و به خاطر همین چوس اعتراف برای شما تخفیف در نظر میگیرن. یعنی من اینجوریم که تو پرونده ها به لوکیشن روسیه میرسم، تن و بدنم میلرزه، چون میدونم موقع حکم دادن میخوان دیوانه کنن منو. میدونم که حکم اصلا فیر نیست، میدونم که اون شخص مقتول واقعا بهش ظلم شده، میدونم که هیچ عدالتی براش اجرا نشده. واقعا پرونده های روسیه نکست لولن. وکیل خانواده قربانی، یعنی خانواده کاتیا، اعتراض میکنن، میگن چه همکاری کرده این آدم؟ الکسی ماها پلیس رو گول زده، به همه دروغ گفته، به مادر کاتیا به دروغ گفته بودش که نگران دخترت نباش، من میدونم زنده است برمیگرده، امیدوارش کرده. توی زندگی مشترکشون همیشه بدهی بالا آورده بود، هیچ نقشی تو تربیت بچه‌های خودش و حتی بچه کاتیا نداشته. بچه‌ها میگید همکاری کرده، ولی قاضی خوشش اومده بود دیگه، دلش پیش دل الکسی گیر کرده بود و نمیخواست قبول کنه. یادتونه اوایل پرونده گفتم 2 تا زنایی که قبل‌تر باهاشون زندگی میکرد میان اینجوری صحبت میکنن که الکسی آدم نرمالی بوده و ما فقط دیدیم مسیرمون از هم جدا شده. تو دادگاه هم همین حرفا میزنن، میان میگن که ما هیچ کدوم این چیزایی که راجع به الکسی میگید تا حالا ندیده بودیم. الکسی آدم خوبی بود، همیشه خرجی بچه‌هاشو میداد، هیچ وقت سر پول ما رو اذیت نمیکرد. و این خیلی عجیبه. یا واقعا این 2 تا زنا دارن دروغ میگن، یعنی داشتن دروغ میگفتن، یا اینکه الکسی تا اون زمان یه کاوری انداخته بوده روی اون چیزی که واقعا هست و بعد از آشنایی با کاتیا یهو رنگ عوض کرده. چون ما همچین شخصیت هایی هم زیاد دیدیم. یارو مثلا تو 5 تا رابطه بوده، تو 4 تاش کلا یه شخصیت دیگه ای داشته، تو آخریه یه مدل دیگه شده. خب حالا میخوام هرس درارترین بخش پرونده رو بهتون بگم. توی 4 مارس 2013 الکسی 9 سال و 6 ماه حکم گرفت تو یکی از زندان‌هایی که امنیت بالایی داره. حکمش هم از همون روزی که بازداشت شده بود براش حساب میشه. 9 سال و 6 ماه. خانواده کاتیا اعتراض میزنن روی این حکم، چون میگن اصلاً عادلانه نبود حکمی که بهش دادید. درخواست غرامت 55,000 دلاری میکنن، میگن ما بسیار توی این پرونده آسیب روحی روانی دیدیم، ولی دادگاه فقط بهشون 400 دلار میده، اونم بابت هزینه مراسم خاکسپاری کاتیا. و به نظرم این واقعا توهین‌آمیزه. یعنی خانواده کاتیا لنگ 400 دلار بودن. و حالا قسمت تلخ ماجرا میدونید چیه؟
توی جنوری سال 2022 الکسی توی سن 47 سالگی مدت محکومیتش تموم شده و آزاد شده. هیچ کس نمیدونه الان کجاست، هیچ کس نمیدونه داره چیکار میکنه و این به این معناست که همین الان شاید داره این ویدیو رو میبینه مثلا. و اگر داره این ویدیو رو میبینه توف تو ذاته، توف تو روت. وای چقدر دلم میخواد این پرونده دستش برسه. زنش رو کشته، به 9 تیکه تقسیم کرده و رفته زندان و الان بیرونه. از سال 2022 در واقع بیرونه. مثل روال همیشگی بریم تا لحظه‌ای در رابطه با قربانیمون حرف بزنیم و باز برگردیم پیش من. کاتیا فقط یک بیزنس وومن موفق نبود، یه زن قوی بود که خودش رو ساخت. برای دخترش جنگید و هر روز رو با لبخند شروع می‌کرد، حتی وقتی دنیای دورش تاریک شده بود. قربانی خشونت شد، ولی با مرامش، مهربونیش و ارادش توی دل خیلی ها موندگار شد. یادش زنده و گرامی. دوستانی که فقط میخواستن پرونده رو گوش کنن، مرسی که تا اینجا همراه بودید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید که وقتی ویدیو جدید میذارم ازش مطلع شید. و اما رفقای خودم، اونایی که اهل غیبت هستن، آقا من خیلی هرس خوردم سر این پرونده. یعنی هر بار من به یه پرونده توی روسیه برخورد میکنم مطمئنم که میخوام تا انتهای پرونده به شدت هرس بخورم. زنی که یکی رو از سر محبت و دلسوزی نجات داد، مثلا انگار میدونی تو موقعیتی قرار گرفت که انگار قهرمان هالیوودیه و بعد همون آدم یه روزی به بدترین شکل ممکن، به وحشیانه ترین شکل ممکن به قتل رسوندش. کاتیا یه زن کاملا مستقل و زرنگ بود، خودش کسب و کار خودش رو داشت، مشتریاش از یه هفته 2 هفته 3 هفته قبل براش وقت میگرفتن، انقدر کارش رو قبول داشتن. چقدر خوشگل بود، جذاب بود. وسط این های موفقیت چی کم داشت؟ هیچی. ولی خب تو هر قصه ای اگه شاهزاده نیاد قورباغه میاد دیگه. قورباغه داستان امروز ما هم اسمش الکسی بود. از این مردای فیک، از اینایی که همه چیشون دروغ فیک، اومده برگشته گفته من جنگ بودم، PTSD داشتم، گلوله خورده به سرم. نه بابا تو رو بچه بودی دوباره انداختن بالا، یه بار گرفتن. اصلا معلوم نیست این همه تخیل از کجاش آورده بود. بعد پارتنرای قبلیش اومدن تو دادگاه میگن نه این خیلی آدم نرمالی بود. واقعا عجیبه. بعد اون بخشایی که اومده بود تو زندگی کاتیا، از کاتیا پول میگرفت، ماشینی که قسطاشو کاتیا داشت پرداخت میکرد واسه خودش برمیداشت، اجاره خونه پای کاتیا بود. بعد ببینید اینا نه که فقط حرف من باشه، این پرونده به این بین مردم تو روسیه معروفه که میگن الکسی اینجوری بود که چای میخورد قندش هم داشت از جیب کاتیا حساب میکرد. یعنی این بینشون ضرب المثله. بعد اون بخشایش که مادر کاتیا رو داشت امیدوار میکرد، نمیدونم اشک تمساح میریخت، میگفت منم نگران دخترتم، درسته ما با هم مشکل داشتیم ولی من بهش علاقه داشتم. درست تو همون لحظه چند ساعت قبلش بدن دخترش رو تیکه تیکه کرده بوده. بدن دختر مادر کاتیا اسمش بود یادم رفت، بدن دخترش رو تیکه تیکه کرده بود و داشت توی 2 جای مختلف دفنشون میکرد. یعنی یک میدونید حجم زیادی از پررویی و وقاحت به نظرم. تا لحظه آخری هم که رفت دادگاه همه فکر میکردن اوکی عدالت میخواد اجرا شه و چی شد؟ 9 سال و نیم حکم گرفت. اونم با دلیل اینکه خب آخه نشون داده جسد کجاست. انگار که مثلا نشون دادن جای جسد جایزه داره. یعنی واقعا دارم میخواست برم یقه قاضی رو اینجوری بگیرم، تکون بدم، تو تخم چشاش نگاه کنم، بگم Are you fucking serious؟ بعد تو 47 سالگی هم آزاد شد، نه یک عذرخواهی کرد، نه یک معذرت‌خواهی رسمی واسه خانواده کاتیا پر کرد، نه توضیحی داد، اصلا هیچ، غیب شد، چوس شد رفت هوا. خب خیلی از قاتلا این کارو میکنن، از زندان میان بیرون برای اینکه نشون بدن ما پشیمونیم، میرن از خانواده مقتول عذرخواهی میکنن، تو رسانه ها میرن صحبت میکنن، میگن پشیمونیم، تو 200 تا داکیومنتری مختلف شرکت میکنن، اعلام پشیمونی میکنن که جامعه یه ذره اکسپتشون کنه. رفتاری که من از الکسی دیدم یه آدم طلبکار بود. از ناراحتم است که مثلا چرا اسمش توی شهری که هستن خراب شده. نمیدونم، امیدوارم واقعا زندگیش تو همون تاریکی بمونه و با شخص دیگه ای آشنا نشه، چون اینجور آدمای یه مدلی ان که اگر نور بهشون بخوره اون چهره واقعیشون رو نشون میدن و اون چهره واقعا ترسناکه. anyway بریم برای کامنت ها یه ذره غیبت کنیم. من که حرفامو زدم، شما هم بیاید برای من بنویسید، حال میده، من کامنت ها رو میخونم. منتظر کامنت های خفن و پر انرژیتون هستم.
خیلی خوندن کامنتاتون به من حال میده، حتی اگه جواب ندم. یعنی مثلا من یه جاییم تو متروی جایی، یا مثلا چند لحظه منتظرم به جا نشستم یه کاری انجام بدم، بیکارم، به جای اینکه برم مثلا تو اینستاگرام و این ور بچرخم، میام کامنت شما رو زیر ویدیوها میخونم. بعد نیشم تا اینجا وا میشه، یکی منو از دور نگاه کنه میگه دیوونه است، زل زده به گوشیش نیشش تا اینجا وا شده، چیکار داره میکنه؟ نمیدونم، دارم کامنت شما رو میخونم. دمتون گرم تا اینجا من همراه بودید. هوا اینجا خیلی بارونی شده، یعنی از تقریبا آخرای پرونده، از مثلا وسط رو به آخر پرونده بارون گرفته و بوی بارون هم داره میاد، ولی اونقدر شدید نیست. فکر نمی کنم صداش توی رکورد بیفته، چون صداشو من خودم دارم به زور میشنوم ولی دارم بارون رو میبینم. و میدونید یه حال هوای خیلی خوبی، یعنی هوا خیلی خوبه. چی میطلبه؟ کافی. من میخوام برام کافی بخورم، بیاید برام کامنت بذارید. به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا